دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. در خونه رو که باز کردم چشمم به بیبی افتاد که مشغول زدن مشت بود. لبخندی به لبم اومد و دفترمو همونجا توی تاقچه جلوی در ورودی گذاشتم و دوون به سمتش رفتم. بیبی مادرم بود. بعد از مرگ آقا بزرگ به خاطر زبون تند و تیزش پسرا نگهش نداشته بودن. واسه همینم رو آورده بود به خونه ما. کنار حوض نشستم و دستمو زیر چونم زدم و رو به بیبی گفتم میدی کشکارو من چونه کنم؟ نگاه تندی بهم انداخت و گفت علیک سلام. سلام کردن یادت رفت. پاشو برو دست و صورتتو بشور. اون موهای واموندت رو هم ببر زیر چارقدت. بعد بیا کشکارو چونه کن. به شرطی که عین آدم چونه کنی. 2 تا نخوری یکی تحویلم بدی. ریز خندیدم و از جام بلند شدم. اون موقع ها فکر میکردم بیبی خیلی تمیزه. اما بعد تا که بزرگتر شدم فهمیدم وسواس داره. غذای دست هیچ کسی رو نمیخورد الا خودش. روزی 10 بار دست و صورتش رو میشست و لباساشو اونقدر چنگ میزد که هفته به ماه نکشیده نخنما میشد و از ریخ میافتاد. و مدام هم به جون ما غر میزد که چرا روزی 20 بار دستتون رو نمیشورید؟ یا چرا هر روز نمیرید حمام و لباستون رو روزی 3 بار عوض نمیکنید؟ من فریما هم دختر 4م خانواده. تو بهار سال 1330 به دنیا اومده بودم. قرار بود اسممو بذارن دختر بس تا مادرم بعد از من دیگه دختری به دنیا نیاره. اما اسمم شده بود فریما و مادرم بعد از من صاحب 3 تا پسر شد. بیبی دین و ایمونش پسرا بودن. اونقدر دوستشون داشت که ما جرئت نداشتیم از گل نازکتر بهشون حرفی بزنیم. میگفتهش اینا اسم پدر و مادرتون رو زنده نگه میدارن، وگرنه شما که شوهر میکنید و میرید پی زندگی خودتون. یکی نبود بهش بگه آخه بیبی جون تصدقت برم، خودت که 5 تا پسر داشتی چه گلی به سرت زدن؟ تهش که همین تک دختر تو خونش راد داد و پسرای شاخ شمشادت از ترس اینکه بری خونشون و موندگار بشی سالی به 12 ماه بهت سرم نمیزنن. ولی خب نمیشد زیاد دهن به دهن بیبی جون گذاشت، چون تندی عصبانی میشد و هر چیزی که دم دستش بود و به سمتت پرتاب میکرد. خیلی زیاد خودرأی بود و حرف اون بود. از هیچکی هم هیچ ابایی نداشت. اگه میگفت ما سیاهه باید میگفتیم بله شما راست میگی سیاهه. از بین تمام نواها هم منو بیشتر از همه دوست داشت. میگفت و شبیه جوونیای خودمی. قد و بالای بلند تو چشمای درشتت به خودم رفته. و منم هر بار اینو میگفت ریز میخندیدم. حالا چشمای درشت و راست میگفت، اما ننه جون سر جمع 1.5 متر نبود و منم از وقت بدم به اون کشیده بودم. وریسه میسته بودم و به قول آبجی رعنام نصفم زیر زمین بود. بس که زبونم دراز بود و البته به قول ننم این زبون درازم رو هم قطعاً از خود بیبی جون به ارث برده بودم. واسه همینم بود که بیبی جون فقط از من حرف شنوی داشت و فقط هم اجازه میداد من به وسیله‌هاش دست بزنم. و اگه خدای نکرده کسی دیگه‌ای به وسایلش دست میزد قیامتی به پا میکرد دیدنی و شنیدنی. تندی رفتم دستامو شستم و اومدم نشستم کنار بیبی و همون جور که مطابق خواستش کشکارو چونه میکردم کمی اطرافمو پاییدم و وقتی دیدم کسی توی حیاط نیست خودمو نزدیکش کردم و گفتم شست و اشاره‌اش رو گاز گرفت و در حالی که میرفت تا دستشو بشوره با تعجب گفت بلا بدور، دختری چش سفیدو ببین. قدیما اسم خواستگار که میومد دختر تو 7 تا پس قایم میشد مبادا سرخ و سفید شدنش رو کسی ببینه. بعد تو زبون دراز نشستی جلوی من با ذوق داری از خواستگارت میگی. اینا همش تقصیر اون ننه آقاته. اگه 2 بار فلکت کرده بودن زبون 10 متر دراز نبود. حیا کن دختر، مردم بشنون چی میگن؟ بی‌حوصله نفس عمیقی کشیدم و گفتم ول کن بیبی جون، ذوقم کجا بود؟ بعدم قدیما دیگه گذشته. الان دختر و پسر خودشون همدیگه رو انتخاب میکنن. اصلا این نماد با اجازه کی قراره بیاد خواستگاری من اصلا ازش خوشم نمیاد آخه. بیبی جون چشمای متعجبش رو به هم دوخت و در حالی که تلاش میکرد نیشگونی از رونم بگیره گفت چش سفید، تو این زبون درازتو از کی به ارث بردی؟ ریز خندیدم و از جام بلند شدم. 2 قدمی ازش فاصله گرفتم و با شیطنت گفتم از بیبی جون قشنگم که الهی قربونش برم. و تا بخواد بیبی به خودش بیاد پا تند کردم و با خنده تندی از جلوی چشمش دور شدم. وارد اتاق 5 دری شدم. هیچ وقت نفهمیدم چرا ننه به این اتاق میگفت 5 دری. کلاً 3 تا در بیشتر نداشت که یکیش رو هم آقام کلاً بسته بود. 2 تای دیگه هم سر و ته اتاق بود برای رفت و آمد راحت‌تر. آقام پشت رحل قرآنش نشسته بود و داشت قرآن میخوند.
من که وارد اتاق شدم لبخندی به لبش اومد و قرآنش رو بست و گفت ما خانم نرسیده صدای بیبی جون تو که در آوردی. آخ که این مرد دین و ایمون من بود. 4 دختر داشت و 3 پسر. اما خدا شاهد بود که هیچ وقت ندیده بودم بین بچه‌هاش فرق بذاره. شایدم من جسارتم رو از این مرد میگرفتم. از حمایتاش، از پدر بودنش و عشق ورزیدنش و بخششاش. تو نگاه خیلیا آقا جعفر مرد بی‌عرضه‌ای بود. آخه اون زمان توی یه روستا مردا چه میدونستن از حقوق برابر زن و مرد، چه میدونستن از عشق و عاشقی و محبت کردن. توی اون دوره زمونه سیر بودن شکم و داشتن بچه‌های قد و نیم قد نشون دهنده خوشبختی بود، نه همدلی و محبت و عشق ورزیدن. تو دهی که هر چند روز یه بار مردی برای نشون دادن مردونگی خودش صداشو مینداخت تو سرش و زن و بچه‌هاشو به فحش میکشید و خیلی‌ها هم برای داشتن پسر 2 زن میگرفتن. آقا جون من تافته که جدا بافته بود انگار. مردی که به خاطر همرنگ نشدن با جماعت رسوا شده بود. ننه میگفت دختر سومو که گذاشتم تو بغل آقات مادر و خواهرش دورش کردن که این زن دخترزاست و تا دنیاست برا دختر میاره. اصرار پشت اصرار که بیا یه زن دیگه برات بگیریم تا نسلت ادامه دار باشه. اما ننم میگفت آقام گفته بود خدا یکی زنم یکی. لابد خدا صلاح ندونسته من صاحب پسر بشم. عمه محتاج میگفت مادرت جادوگره، برادر منو جادو کرده. خانم جون که میشد مادر پدرم، اونم میگفت مادرت پسرمو چیز خور کرده، وگرنه جعفر رو حرف من حرف نمیزنه. اما پدرم فرای مردای دیگه بود، تحصیل کرده بود، زمان شاه دیپلم گرفته بود و چند سالی معلم ده خودمون بود. بیشتر وقتش رو هم با خوندن قرآن و تفاسیرش میگذرون. دختر 4 که من بودم هم نتونست آقام رو وادار کنه به زن گرفتن. ننم میگفت هر بار دختری میذاشتم تو بغلش از ته دل خدا رو شکر میکرد و میخندید و ازم تشکر میکرد. ننه میگفت آقات فقط یه بار با من بحث کرد، اونم سر گذاشتن اسم تو بود که بیبی جون میخواسته به سر دختر بس، که آقات راضی نشد و تهش اسمت شد فریما. پا قدمت هم اونقدر پر خیر و برکت بود برامون که زمینای آقات اون سال محصول خوبی داد و منم بلافاصله بعدش صاحب یه پسر شدم تا دهن عمه ها و مادر بزرگ تو ببندم و جای پامو تو زندگی پدرت محکم‌تر کنم. خودمو برای آقا جون لوس کردم و گفتم چایی میخورید براتون بیارم آقا جون؟ آقا جون سری تکون داد و گفت نه دخترم، برو به ننت کمک کن که امشب شب مهمیه. لب کسیدم و چشم میگفتم. روم نمیشد به آقا جونم بگم دل خوشی از مردی که قراره بیاد خواستگاریم ندارم. من سرم به درس و کتاب و مکتب بود. اصلا دوست نداشتم به این زودی شوهر کنم و از این خونه برم. تمام خواهرام شوهر کرده بودن و فقط من بودم که به هر بهانه‌ای خواستگارا رو رد می‌کردم. اما این بار خواستگاری اومده بود که نتونسته بودم روش عیب و ایرادی بذارم. عماد پسر یکی دونه عمه مائده بود. عمه مائده خواهر کوچیک‌تر پدرم بود و تنها کسی بود که همیشه حامی ننم بود. ننم میگفت تو روزایی که همه از پدرت می‌خواستن یه زن دیگه بگیره، عمه مائدت تنها کسی بود که مخالفت می‌کرد. شاید به خاطر اینکه خودش هوو داشت و میدونه زندگی کردن با هوو چقدر سخته و به قول خودش این زن رو برای دشمنش هم نمیخواست. ننه میگفت عمه مائده دختر دومش رو که دنیا آورد هنوز چله بچه سر نیومده بود که شوهرش رفت و یه زن ازش شایر گرفت و عمه مائده اونقدر قصه خورد که شیرش خوش شد. یه مدت هم با حالت قهر با 2 دخترش رفته بود خونه پدریش. اما وقتی دید قهر و دلخوری فایده نداره، دست از با دراز سر برگشت سر زندگیشو، مجبور شد هووی جوونشو تحمل کنه و دم نزنه. هرچند بعد از 1 سالی که هوو سرش اومده بود دوباره آبستن شده بود و همین عمادو به دنیا آورده بود. برای همینم بود که پشت ننه در اومده بود و ننه هم یه جورایی بهش مدیون بود و میخواست این خودشو با این وسط ادا کنه. میگفت همه زن خوبیه، خواهر شوهر خوبی برای من بوده، مادر شوهر خوبی هم برای تو میشه. عمادم که پسر بیازاریه، سرش به زندگی خودش گرمه. چی میخوای؟ نه اهل عیاشی و زنبازیه، نه اهل دودم. ننشم که نمیذاره اسم زن دوم بیاره. چی از این بهتر؟ اما من دلم با عماد نبود. نه که کسی دیگه ای رو دوست داشته باشم و نه. من میخواستم درس بخونم، معلم ده بشم و واسه خودم کسی بشم. دوست داشتم دستم تو جیب خودم باشه و محتاج یه قرون دوزاره مردی که قرار بود باهاش زندگی کنم نباشم. همونطور که داشتم واسه خودم خیال بافی میکردم وارد مطبخ شدم. ننه داشت توی تنور گوشه مطبخ کلوچه میپخت و حسابی خیس عرق شده بود. منو که دید لبش به خنده باز شد و گفت اومدی تا صدقت برم؟ بدو بیا این کلوچه ها رو بسال لای پارچه تا خوش نشه.
چشم میگفتم و همونطور که کلوچه ها رو زیر پارچه میذاشتم با صدای آروم میگفتم ننه. ننه به سمتم برگشت و گفت چیه ننه؟ باز چی شده اینجوری صدام میکنی؟ لب ورچیدم و گفتم من از سمات خوشم نمیاد ننه. ننه رو ترش کرد و گفت فریما بسه، کم روی اون عیب نذاشتی یا؟ این قدش بلنده، اون یکی شکمش بزرگه، این یکی موهاش ریخته، اون یکی دستش به دهنش نمیرسه. هر خواستگاری اومد یه عیب و ایرادی گذاشتی سرش. من و آقاتم اونقدر دوست داشتیم گذاشتیم خودت انتخاب کنی و خوشبخت بشی. اما بسه دیگه، چقدر بین اون جواب رد بدیم؟ والا چو افتاده توی ده که لابد فریما عیب و ایرادی داره که همه جور خواستگاری رو رد میکنه. والا زمان ما که از این حرفا نبود. خواستگار اول نه، تهش خواستگار دوم که میومد ننه آقامون بله رو میگفتن و ما هم بی حرف پس و پیش میشستیم سر سفره عقد. همین من و آقات. قبل خونده شدن خطبه عقد اصلا همدیگر رو ندیده بودیم. اما الان ببین چقدر زندگیمون خوبه، خدا رو شکر. هر کسی هم خواست زندگیمون رو خراب کنه نتونست، چون آقات پشتم بود. تو هم که عمادو میشناسی، از قوم و خویش خودمونه. غریبه نیست که من دست و دلم بلرزه. از همه مهمتر عمه مائدت آشناست، زن خوبیه. همون قدری که برای من خواهری کرده به جای خواهر شوهری برای تو هم مادری میکنه ننه. نه تو کار نیار دیگه. اینجا هم وای نستا. آبجی تو رنجت قراره بیاد کمکم. تو برو بخچتو بردار و یه سر برو همون. بعدم بیا لباس فرات میذارم، حاضر شو، نمیخوام جلوی خانم جون و عمه ها چیزی کم داشته باشی. امشب همشون میان اینجا. آهی از ته دل کشیدم و از جام بلند شدم. ننه ماشاءالله جوری حرفاشو زد که به من اجازه نداد دیگه اعتراض بکنم. هرچند که نظر من تغییر نکرده بود، ولی به ناچار بخشه حماممو برداشتم و از سر خونه زدم بیرون. گرما به یه ده نزدیک خونمون بود. همونطور که داشتم ریز ریز غر می‌زدم، سرمو پایین انداختم و به سمت گرما برفتم. اما هنوز چند قدمی از خونه دور نشده بودم که صدای مرد جوونی به گوشم رسید. دختر خانم، یه لحظه وایسید، کارتون دارم. چادرمو روی سرم مرتب کردم و به سمت صدا برگشتم. مرد جوون قد بلندی با قدمای بلند به هم نزدیک شد. جلو میستاد و در حالی که هنوز نفس میزد بریده گفت من دنبال خونه حاج صادق میگردم. به هم گفتن تو همین کوچه است. اشاره‌ای به در قهوه‌ای رنگ پشت سرش انداختم و گفتم اونجاست، خونه حاج صادق اونجاست. مرد تشکری کرد و به سمت در رفت. دلم میخواست بدونم این مرد غریبه با این تیپ و قیافه شیک و پیک اینجا تو ده ما چی میخواد. اما باید میرفتم و وقتی برای تلف کردن نداشتم. رفت و برگشتم به حمام ده. یه ساعتی طول کشید. همونطور که سعی میکردم با چارقد زخیمم موهای خیسم رو بپوشونم وارد کوچه شدم. اما دوباره چشمم به مرد جوون افتاد. کماکان جلوی در خونه حاج صادق ایستاده بود و داشت با حاج صادق حرف میزد. نمیدونم چرا حس فضولیم گل کرد. واسه همینم کمی قدمامو کنتر و گوشامو تیزتر کردم تا صداشونو بشنوم. صدای مرد جوون کمی واضح‌تر از صدای حاج صادق بود. بهت که گفتم جوون، کم پیش میاد توی این ده کسی خونه یا اتاقش رو اجاره بده. منم والا از وقتی دختر و دامادم اومدن و تو خونه من ساکن شدن اتاق ته حیاطم رو دادم به اونا. فقط یه اتاق دیگه دارم که اونم دست یه بنده خداست. مرد جوون سری تکون داد و گفت خب میگید من چیکار کنم؟ از اداره به من گفتن واسه معلم اینجا خونه دارن. رفتم خونه رو دیدم. با خرابه هیچ فرقی نمی‌کرد. یه بارون بزنه سقف اونجا رو سر من خراب میشه. خودتونم که اومدید اونجا رو دیدید دیگه. رسیدم جلوی در. اصلا در نزدم و همونجا ایستادم. برو مسجد جوون. منم برم با چند تا از ریشته فیدای ده حرف بزنم ببینم تکلیف شما چی میشه. صدای مرد کمی نزدیکتر شد که داشت از حاج صادق خداحافظی میکرد. واسه همینم با عجله مشتی به در کوبیدم. صدای بسته شدن در خونه حاج صادق که بلند شد کمی جسارت به خرج دادم و از گوشه چشم نگاهی به سمت خونه‌شون انداختم. مرد جوون برگشته بود و رو به من بود و همینطور منو نگاه میکرد. کمی خودم رو جمع جور کردم و ضربه دیگه‌ای به در زدم که صدای مرد به گوشم رسید. فالگوش وایساده بودی دختر؟ با تعجب به سمتش برگشتم و گفتم کی؟ من؟ با منی؟ خندید و قدمی به سمتم برداشت. نه، با دختر کناریتم. آخه به جز تو مگه دختر دیگه‌ای هم توی این کوچه هست؟ اخمی کردم و گفتم من چرا باید فالگوش وایسم؟ چی میگی واسه خودت آقا؟ خواست جوابمو بده که در خونه باز شد و چشمم به رنا افتاد. فقط 2 سال از من بزرگتر بود و امروز و فردا بود که بچهش به دنیا بیاد. هر زده وارد خونه شدم و درو بستم.
رنا با تعجب نگام کرد و گفت چته فریما؟ رنگ و رو چرا پریده؟ سعی کردم دست و پامو گم نکنم و گفتم چیزه؟ باد سرد می اومد، یکم سردم شد. من میرم تو اتاق تا سرما نخوردم. و بی توجه به صدا زدنای رنا دویدم تو اتاقم. قلبم تون تون میزد و دستام میلرزید. نمیفهمیدم علت این ضربان قلب بالا چی بود. از اون مرد بدم اومده بود. اصلاً از طرز حرف زدنش خوشم نیومده بود. یه جوری میگفت فالگوش وایسادی، انگار آدم مهمی بود. همونطور که فکرم بی اختیار درگیر اون مرد و حرفاش بود، لباسمو عوض کردم و بعد از خوردن ناهاری که ننه درست کرده بود، کمی خوابیدم. طرفای غروب بود و من آماده توی مطبخ نشسته بودم. ننه نگران بود. مدام چک میکرد که همه چیز درست باشه. چیزی از پذیرایی کم نذاشته باشه و همه چیز به بهترین شکل ممکن باشه. با غصه دستمو زدم زیر چونم و رو به رنا که نشسته بود کف مطبخ و داشت با لذت ترشی میخورد گفتم رنا. نگاهی به من انداخت و گفت جونم آبجی. آهی کشیدم و گفتم تو آقا مهدی عاشق هم شدید؟ خندید و گفت چی میگی فریما؟ عاشق؟ نه بابا. مظلوم‌تر از قبل گفتم پس چطور تونستی زنش بشی؟ رنا شونه‌ای بالا انداخت و گفت آقا جون ننه، گفتم پسر خوبیه، اهل کاره، دستش به دهنش میرسه. منم گفتم باشه. حالا هم ناراضی نیستم. یکم اخلاقش تنده، خانواده‌ش هم اخلاق خوبی ندارن. اما همین که چشمش پاکه و دلش به زندگی با من گرمه برام کافیه. خدا کنه بچه‌م پسر باشه، دیگه خیالم راحت میشه. نمیدونم چرا من نمیتونستم مثل رنا فکر کنم. یا مثل ترنج که زن پسر داییم شده بود و با 2 دختر و یه پسر قد و نیم قد هفته‌ای 2 روز به قهر میومد خونه آقا جون و هر بار آقا جون تشری به شوهرش میزد و اونم میومد دنبال ترنج و برش میگردون خونش و دوباره هفته جدید، روز از نو و روزی از نو. یا حتی مثل ماهبانو خواهر بزرگم که با وجود فشارهای آقا جونم باز شوهرش سرش زن گرفته بود. ماهبانو 2 پسر داشت، اما چون بعد از 2 پسر دیگه بچه‌اش نشده بود، شوهرش از خدا خواسته همینو بهونه کرده بود و رفته بود دخترموشو گرفته بود. ماهبانو ولی صبور بود، بدجور آروم بود و همین صبوری آرومیش حرص منو در می آورد. با وجود هووش سر زندگیش مونده بود و دلش خوش بود که هووش هنوز نتونسته صاحب پسر بشه. آقا جونم اونقدر ماهبانو رو دوست داشت که وقتی شوهرش سرش زن گرفت به ماهبانو گفت طلاق بگیره و برگرده خونه خودمون. گفت قدم خودت و جفت بچه‌هات رو چشمای خودمون. نمون اونجا و نذار تغییرت کنه. اما ماهبانو گفت طلاق نمیخواد. میگفت میترسم بچه‌هامو ازم بگیرن. یا اگرم بچه‌هام بیان پیش خودم بدون پدر بزرگ بشن. واسه همینم اون سر زندگیش. و به قول ننه زنیت به خرج داد و نذاشت زن جدید شوهرشو تمام و کمال از چنگش در بیاره. اما از نظر من ماهبانو سادگی کرده بود. من اگه جاش بودم یه روزم با همچین مردی زندگی نمی کردم. یا مردی مثل شوهر ترنج یا حتی شوهر رنا که ننه میگفت از بقیه دامادان با محبت تره. اما اخماش همیشه در هم بود و هیچ وقت ندیده بودم لبخندی به رنا بزنه. نمیدونم، شایدم من خیلی حساس بودم. شاید منم بعد از ازدواج حساسیتم کم میشد و با بد و خوبه شریک زندگی میساختم. در خونه که زده شد ننه هر زده دور خودش چرخید و رو به ترنج گفت حواست باشه ترنج، بیبی جون نیا تو مجلسا. خودت برو پیشش بگیرش به حرف. یه جوری که بهش بر نخوره نزار بیاد. میدونی که اگه بیاد مجلسو به هم میزنه. نمیتونه جلوی زبونش رو بگیره. ترنج سری تکون داد و ننه و ماهبانو به سرعت به سمت حیاط رفتن. نگاهی به رنا انداختم و با بغض گفتم من از ازدواج خوشم نمیاد. رنا بی خیال خندید و گفت بعد از ازدواج خوشت میاد. یعنی مجبوری که خوشت بیاد. سخت نگیر اینقدر. از پنجره کوچیک مطبخ خیره شدم به حیاط. خانم جون که میشد مادر آقا جون به همراه 3 عمه ها و شوهراشون و عماد با تعارف ننه و آقا جون به سمت پذیرایی رفتن. عماد 30 سالی سن داشت. پسرای همسن اون توی روستا هم زن گرفته بودن هم بچه داشتن. قدش کوتاه بود و روی زمینای کشاورزی کار میکرد. آدم بدی نبود. سرش به کار خودش بود و تو همون سن از معدود جوونایی بود که برای خودش خونه ساخته بود. و ننه همش میگفت بعد عروسی میری خونه خودتو، دیگه لازم نیست با مادر شوهر و پدر شوهر سر کنی. نیم ساعتی گذشت که ماهبانو با عجله اومد تو مطبخ و رو به من گفت بدو فریما، سر و وضعتو درست کن، بیا تو. من سینی چای رو میارم دم در میدم به تو. چند تا نفس عمیق کشیدم. موهامو زیر 4 قدم مخفی کردم و با پاهای لرزون پشت سر ماهبانو به سمت نشیمن رفتم.
ماهبانو دم در سینی چای رو به دستم داد و گفت اول به خانم جون تعارف کن، بعد به مردا، بعدم به عمه محتاج و عمه مهین و عمه مائده. فهمیدی؟ آب دهنمو قورت دادم و سری تکون دادم و پشت سر ماهبانو وارد نشیمن شدم. حس می‌کردم سرم گیج میره. دستام می‌لرزید و نمیدونستم باید از کجا شروع کنم. با اشاره ماهبانو سینی چای رو جلوی خانجون گرفتم. بعدم تون تون جلوی مردا گرفتم. با آقا جونم که رسیدم با چشمای خیس از اشک نگاش کردم. دلم نمیخواست اون مجلس باشم. آقا جون که چشمش به چشمم افتاد، اخ می‌کرد و سینی چای رو از دستم گرفت. و خلاف رسم و رسوم دستمو گرفت و کنار خودش برام جا باز کرد. و گفت بشین کنارم فریما. نفس راحتی کشیدم و کنارش نشستم. لرزه بدی به جونم افتاده بود. همین رفتار آقا جون کافی بود تا صدای خانجون در بیاد. وا، دختر یه گنده. چته؟ دخترای هم سن و سال تو 2 تا شکم زاییدن. یه چایی نمیتونی بگردونی؟ پس سند این همه سال چی بهت یاد داده؟ بی حرف خیره شدم به گلای قالی. حتی اگه میتونستم چشم ببندم روی عماد و علاقه‌ای که بهش نداشتم، نمیتونستم وارد قومی بشم که همه جوره تلاش میکردن ننه و دختراشو تحقیر کنن. نه خانم جون دل خوشی از ما داشت، نه همه محتاج و نه همه مهین. آقا جون دست روی دستم گذاشت و با ملایمت گفت فریما من دختر خونه بوده. آفتاب مهتاب ندیده است. خدا رو شکر 4 تا دختر بزرگ کردم، یکی از یکی پاکتر و نجیبتر. اگه خجالت کشیده دلیل شرم زیادشه. وگرنه هم کار کردن بلده هم خونه داری. دخترم یه پارچه خانومه. ماهبانو که به جای من بلند شده بود و بقیه چای رو گردونده بود، آروم اومد کنار ننه نشست و سینه رو هم گذاشت کنارش. خانجون در پی حرفای آقام رو ترش کرد و گفت خوبه والا، پسر بزرگ کردم عصای دستم بشه، شده نوکر زن و بچه هاش. مائده تو اشتباه منو نکن، واسه تک پسر دختری بگیر که 4 صباح دیگه پسرتو از چنگ در نیاره. اینو گفت و نگاه بدی به ننم انداخت. ننه دست باچه از جا بلند شد و به بهونه آوردن شیرینی همراه ماهبانو از نشیمن زدن بیرون. ننه همیشه همین بود. هیچ وقت جواب طعنه‌ها و تو اینا رو نمیداد. همیشه سکوت میکرد و همین سکوتش باعث میشد آقا جون پشتش در بیاد. در نشیمن که بسته شد، آقا جون رو ترش کرد و گفت ننه جان، مراسم خواستگاری فریماست. شما چه کار به زن من داری؟ والا ما دیگه نوه‌دار شدیم. اما شما بازم دست از این دشمنی دیرینه‌ای که من حتی دلیلش رو هم نمیدونم بر نداشتی. کسی هم اصراری به این خواستگاری نداشته. خود مائده مدام پیغام پسخوان میفرستاد. وگرنه دختر من کم خواهان نداشته. اینو دیگه خودتون خوب میدونید. چون چند تا از خواستگاراش شما رو قاصد کرده بودن برای راضی کردن ما. حالا هم اجباری نیست. نه خانی رفته نه خانی اومده. شما مهمون این خونه اید. کسی هم حرفی از خواستگاری نمیزنه. تمام. از ذوق حرفای آقا جون ناخواسته لبخندی رو لبم نشست. عمه مائده هر زده گفت خان داداش، این حرفا چیه؟ فریما رو تخم چشمای من جا داره. به خدا از روزی که خدا این دختر رو به شما داد، تو دلم گفتم این دختر قسمت تک پسر من بشه انشالله. ماشاءالله از کمال و جمالم چیزی کم نداره. روی پاکی و نجابتش هم من میتونم قسم بخورم. منت عروس قشنگم هم میکشم. خودت میدونی دختراتو عین دخترای خودم دوست دارم. عمه اینا رو گفت و آقا جون کمی نرم شد. با اخماش باز شد و گفت خلاصه گفتم جنگ اول به از صلح آخر. فریما برای من و مادرش خیلی عزیزه. دوست ندارم زندگیش عین 3 تا دختر دیگم بشه. اگه امشبم دامادمو به این مراسم دعوت نکردم، برای همین اتمام حجت‌ها بود. فریما نه ماهبانوئه که با هوو بسازه، نه این ترنجه که با اخلاق بد شوهرش سازش کنه، نه این رعناه که بخواد لاپوشونی کنه سختیایی که تو خونه شوهرش کشیده رو. عمه مائده خودشو به سمت من کشوند و دست دور گردنم انداخت و بوسه محکمی به صورتم زد و گفت فریما جان عروس خودمه. الهی قربونش برم. خان داداش، این دخترها تو بغل خود من بزرگ شدن. فریما برای من کم از بچه‌های خودم نداره. از گل نازکتر کسی به این دختر بگه با من طرفه. بعدم نیم نگاهی به عماد انداخت و گفت بچم از ذوق این وسط شب و روز نداره. نگاه نکنید ساکت نشسته. که به خدا اونم از حجب و حیاشه. وگرنه من میدونم چه قندی داره تو دلش آب میشه از همچین عروس آفتاب مهتاب ندیده و قشنگی. خانم جون رو ترش کرد و عمه مهتاج که خودش دختر همسن و سال من داشت با اخ گفت مائده تو هم خیلی داری لیله بلالای این دختر میذاری. والا ما هم عروس شدیم هم دختر عروس کردیم. ندیدیم مادر شوهری اینقدر ناز عروسشو بکشه. عمه مائده اما با سوق گفت چون عروس من تکه.
توی این ده کی رو پیدا میکنی به قشنگی و ظرافت و خوش با حیای فریما؟ عین ماه میمونه. خلاصه عمه مائده اونقدر گفت و قربون صدقم رفت که راستش دل منم نرم شد. از این که قرار بود عمه مائده مادر شوهرم باشه سوق داشتم و بدون اینکه ذره‌ای به عماد و بی علاقه بودنم بهش فکر کنم لبخندی روی لبم نشست و عمه از فرصت استفاده کرد و همون لبخند رو به عنوان جواب مثبت من تلقی کرد و با صدای بلند کل کشید و رو به آقا جون گفت: سکوت علامت رضاست خان داداش. عروس قشنگم یه لبخند ما رو مهمون کرد. این یعنی دلش با این وسط هست. بالاخره ننه و ماهبانو با سیرینی شیرینی وارد سالن شدن. ننه با تعجب نگام کرد. با شرم سرمو پایین انداختم. آقا جون گلویی صاف کرد و گفت: فریما آقا، راضی هستی به این وصلت؟ قلبم میگفت بگو نه و خودتو خلاص کن. اما عقلم میگفت کجا مادر شوهری به این مهربونی پیدا میکنی؟ عمادم که پسر همین زنه. حتی بخواد در حقت بدی کنه هم مادرش نمیذاره. سن و سالم کم بود. واسه همینم طبیعی بود که توی اون سن با 4 تا قربون صدقه رفتن عمه اینطور نرم بشم. نیم نگاهی به ننم کردم. چشمشو به نشونه جواب مثبت باز و بسته کرد. نفس عمیقی کشیدم و سرمو به نشونه مثبت تکون دادم و با صدای ضعیفی که شاید فقط به گوش آقا جون میرسید گفتم: اگر بتونم درسمو ادامه بدم. عمه مائده سری گفت: چرا نتونی؟ عماد جان ننه، خودت بگو که خیال عروس قشنگم راحت شه. میتونه درس بخونه مگه نه؟ عماد بالاخره به حرف اومد و با صدای ضعیفی گفت: بله، اگه خودش بخواد میتونه. از این حرفش خوشحال شدم. دیگه خیالم راحت بود که این وسط به صلاحمه. برای همینم بله‌ای گفتم و خیال ننه و آقا جونو هم راحت کردم. عمه مائده انگشتری از تو دست خودش در آورد و انداخت و انگشتم و گفت: به وقتش بهترینا رو برات میخریم. یه عروس که بیشتر ندارم. حالا از شانس خوب من و پسرمم عروسم دختر عزیز کرده یه برادرمه. چی از این بهتر؟ نگاهی به انگشتر توی دستم انداختم. یه انگشتر قدیمی که قبلا از عمه شنیده بودم که عتیق است و مادر شوهرش به دستش انداخته. این کار عمه خیلی برام با ارزش بود. میدونستم اون انگشتر رو خیلی دوست داره و به سادگی از خودش جداش نمیکنه. هرچند عمه محتاج و عمه مهین و خانم جونم زیاد به این وسط راضی نبودن، اما حرفی نزدن و به سردی تبریک گفتن و کم کم حرف کشیده شد به مراسم‌ها و شیربها و مهریه و اینجور چیزا. منم خیره به انگشتری که تو دستم بود تو خیال خودم بودم. با خودم میگفتم من شبیه هیچ کدوم از خواهرام نمیشم. نه این ماهبانو هوا میاد سرم، نه این ترنج و رنا کسی با هم بدرفتاری میکنه. دلم خوش بود به عمه و علاقه‌ای که بهم داشت. مهریم شد 14 تا اشرفی، عین مهریه بقیه خواهرام. عمه هم از سر ذوق 10 تا اشرفی دیگه به مهریم اضافه کرد و گفت دوست داره خودش سر عقد اون 10 تا اشرفی رو بهم هدیه بده. اما همین حرفش که لبخند آورد به لب ننه و آبجیام اخم انداخت به جون عمه ها و خانم جونم. و همون شب آقا جون یه صیغه محرمیت بین من و عماد خوند و من رسما و شرعا شدم نشون کرده و محرم پسری که حتی یه بارم باهاش هم کلام نشده بودم. درسته پسرم من بود، ولی با هم اونقدر ارتباط نداشتیم و بیشتر عمه خودش تنهایی بهمون سر میزد. قرار شد مراسم عقد و عروسی بیفته برای نوروز همون سال و تو اون فاصله ننه و آقا جون جهیزیه منو فراهم کنن و عمادم کارای نهایی خونش رو بکنه و بعد از عروسی من 6 ماهی ساکن خونه عمه بشم و بعد برم خونه خودم. وقتی رعنای پا به ماه و ترنجی که بچه داشت از شوهرش هنوز خونه پدر شوهرشون زندگی میکردن، مستقل شدن من امتیازی بود که دلمو خوش میکرد به این وسط و خیالمو راحت میکرد بابت آیندم. مراسم اون شب به خیر و خوبی تموم شد. هرچند عمه ها تلاش کردن سنگ بندازن، اما عمه مائده به هیچ کس اجازه دخالت نمیداد. شب از نیمه گذشته بود که همه به خونه هاشون رفتن. منم اونقدر خسته بودم که راهی اتاقم شدم و تا سرمو رو بالش گذاشتم خوابم برد. صبح زود با صدای فریاد بیبی جون چشم باز کردم. نفس عمیقی کشیدم و از جا بلند شدم. معلوم نبود باز کی به وسایلش دست زده بود که سر صبحی دادش رو در آورده بود. کش و قوسی به بدنم دادم و از اتاق زدم بیرون. دورترین اتاق حیاط اتاق بیبی جون بود و حالا که تو حیاط ایستاده بودم صدای فریادش واضح‌تر از قبل به گوشم میرسید. من الان باید خبردار بشم؟ واسه خودتون بریدید و دوختید، نگفتید یه ننه پیری داریم که باید صلاح و مشورت کنیم باهاش. ننه سعی میکرد بیبی جون آروم کنه تا صدای فریادش به گوش در و همسایه نرسه، اما اصلا حریفش نمیشد و بیبی جون میگفت یه دفعه بیاد گل بریزید سرم چالم کنید. آدم که حساب نمی کنید منو.
خیال کنید من مردم تا راحت بشید. دوون به سمتشون رفتم. عصاشو گرفته بود تو دستش و بی توجه به صورت خیس از اشک ننه و ترسش از آبروریزی صداشو انداخته بود تو سرش و فریاد میزد. نزدیک شدم و با ملایمت گفتم بیبی جونم قربونت برم، طوری نشده که، دیشب فقط یه خواستگاری ساده بود. اما هرسی تر از قبل گفت اون ترنج آب زیر کا که گفت خواستگاری به هم خورده، واسه همین منو خام کرد و سر شب خوابم برد. یکم فکر کردم و گفتم آره خب من گفتم زن عماد نمیشم. بعد آقا جون گفت دیگه نمیشه بهشون بگیم نیان، میان ولی به عنوان یه مهمون ساده. دیگه اومدن و عمه اینقدر گفت تا منم رضایت دادم. اتفاقا ترنج خودش اومده بود تا خبرتون کنه بیاید، اما وقتی اومده بود دلش نیومده بود بیدارتون کنه، ترسیده بود بدخواب بشید. وگرنه مگه میشه من بدون حضور شما نامزد کنم؟ بیبی جون کمی آرومتر شد و گفت مگه تو به فکر من پیرزن باشی؟ وگرنه به ننت باشه دلش میخواد با دستای خودش چالم کنه. ننه با دلخوری گفت این چه حرفیه میزنی ننه؟ مگه من واسط کم گذاشتم؟ به جای برادرام برات هم پسر بودم هم دختر. شوهر و بچه هم که از گل کمتر بهت نمیگن. دیشبم گفتم بهت که همه چیز یهویی شد و حالا هم هنوز چیزی نشده. بیبی جون اخ میکرد و گفت خوبه واسه من ننه من غریبم بازی در نیار. صبونه منو هم بده این بچه بیاره تو اتاقم. دیروز تخم مرغی که درست کرده بودی بو میداد. 100 بار گفتم جز فریما کسی حق نداره به وسایل من دست بزنه. معلوم نیست کدوم از خدا بی خبری به ظرفای من دست زده که بوی گندش از بین نمیره. بوسه‌ای به دست بیبی جون زدم و بی توجه بهش که دستشو سری با دستمال پاک کرد خندیدم و گفتم قربونتون برم، خودم میرم براتون صبونه میارم. بعدم همراه ننه به سمت مطبخ رفتم و مشغول آماده کردن صبونه بیبی جون توی ظرفای مخصوص خودش شدم. داشتم مربا رو تو ظرف میریختم که ننه کنارم ایستاد و گفت فریما. به سمتش برگشتم. کمی دست کرد و بالاخره لب باز کرد و گفت چطور شد که یه دفعه موافقت کردی؟ تو که تا قبل از اومدن خواستگارا زانوی غم بغل گرفته بودی. میگم یه وقت به خاطر حرفای من نبوده که. خودت میدونی بعد این 3 دختری که شوهر دادم دیگه دلم نمیخواد تو رو هم به زور شوهر بدم و فردا روز قصه زندگی تو هم به قصه هم اضافه بشه. آهی کشیدم و گفتم نمیدونم ننه، من فقط به خاطر این جواب مثبت دادم چون عمه مائده دوستم داره. با خودم گفتم وقتی عمه مائده اینقدر زن خوبیه نمیتونه پسر بدی تربیت کرده باشه. عمه مائده هم مادر شوهر خوبی میشه. عمادم که جوون خوبیه، به قول آقا جون اهل کاره، رفیق باز و عیاش نیست. دیگه چی میخوام مگه؟ ننه بازوق صورتمو بوسید و گفت خدا رو شکر که سر عقل اومدی. همش میترسیدم تو هم شوهری کنی که بشی لنگه خواهرات. دلم میخواد تو زندگیت پر از خوشی باشه تا تلافی قصه هام در بیاد. شک ندارم مائده نمیذاره اخ به صورتت بیاد. خیال ننه رو راحت کردم که دلم به این وسط رضا بوده و با سینی صبونه بیبی جون رو برداشتم و راهی اتاقش شدم. بیبی جون همونطور که با وسواس داشت به سینی صبونش نگاه میکرد گفت مهریت چقدر شد؟ شونه بالا انداختم و گفتم مثل مهریه بقیه خواهرام. اما عمه 10 اشرفی هم بیشتر زد و گفت سر عقد اونا رو به هم میده. هرچند دستم برای من مهم نیست. بیبی جون آهی کشید و گفت خواب بد دیدم فریما. با تعجب گفتم چه خوابی؟ خواب دیدم عروس شدی، لباس قشنگ تنته و مدام تو حیاط خونه میچرخی و میخندی. خندیدم. این که خواب بدی نیست بیبی جون. ننه جون اخ کرد. بد مادر. خنده و شادی توی خواب قصه و غم میاره تو بیداری. پاشو برو پی درس و کتابت، منم برم یه استخاره بگیرم ببینم این وسط به صلاحه یا نه، که اگه استخاره بد بیاد نگاه نمی کنم آقا چی میگه و ننت چی کار میکنه. میزنم زیر کاست و کوزه همه چیزو این وسط رو به هم میزنم. از جا بلند شدم و بعد از عوض کردن لباسم وسایلم رو برداشتم و راهی مدرسه شدم و توی مسیر به حرفای بیبی فکر میکردم. اما خب من به تعبیر خواب و اینا اعتقاد نداشتم. واسه همینم بیخیال شدم و رفتم دنبال سعیده. اکثر اوقات با سعیده دختر همسایه میرفتم مدرسه. نزدیک خونشون شدم و چند دقیقه ایستادم تا بالاخره سر و کلش پیدا شد. مدرسه ده دقیقاً اول ده بود و با جاده اصلی فاصله زیادی نداشت. همونطور که داشتم با سعیده در مورد خواستگاری شب قبل حرف میزدم یه دفعه کسی صدامون کرد. دختر خانوما. با تعجب به عقب برگشتم. همون جوون دیروزی بود. منو که دید سرخوش لبخندی زد و نزدیک شد. مدرسه میرید؟
اخ می‌کردم و بازوی سعیده رو گرفتم تا ازش دور بشم. سعیده اما دستمو پس زد و با کنجکاوی گفت بله، میریم مدرسه. شما همون معلم جدیده هستید؟ مرد جوان سری تکون داد و گفت بله، ولی فکر نکنم معلم شما بشم، مخصوصاً معلم این دختر بد اخلاق. و اشاره‌ای کرد به من. با حرص دندونامو به هم فشار دادم و بازوی سعیده رو گرفتم و زیر گوشش گفتم بیا بریم، دیر شد. کمی که ازش فاصله گرفتیم با توپ پر رو به سعیده گفتم واسه چی باهاش هم کلام شدی؟ نگفتی یکی میبینه؟ سعیده با تعجب گفت وا فریما، چیزی نبود که. یه سوال پرسید جوابشو دادم. چرا بزرگش میکنی؟ خودمم نمیدونستم چه مرگمه که دلم نمیخواست اون مرد جوون بهمون نزدیک بشه. اون روز توی مدرسه اونقدر فکرم درگیر عماد و عمه مائده و اون مرد جوون بود که هیچی از درس نفهمیدم. ساعت آخر مدرسه که تموم شد دیدم سعیده داره دست میکنه. با عجله وسایلمو جمع کردم و بدون اینکه منتظرش بمونم از مدرسه زدم بیرون. آخه دلم شور میزد. حس میکردم قرار اتفاق بدی بیفته. تو مسیر برگشت به خونه داشتم از روی پلی که روی رودخونه سده شده بود رد میشدم که دوباره صدای اون مرد جوون رو شنیدم. با شنیدن صداش کمی هول شدم. نزدیک بود بیفتم که به سختی خودم رو نگه داشتم و با حرص نگاش کردم و گفتم شما مگه آزار دارید که مدام جلوی راه من سبز میشید؟ با خنده نزدیکم شد. روبروم ایستاد و به حالت تمسخرآمیزی گفت تو چرا از من میترسی دختر جون؟ شاخ دارم یا دم؟ به سختی آب دهنمو قورت دادم و گفتم شما چرا هی سر راه من سبز میشی؟ چرا تعقیبم میکنی؟ خندید و گفت نه والا، من هر جا میرم شما جلوم ظاهر میشی، وگرنه منم دلم نمیخواد یه دختر بد اخلاق سرتق رو که از قضا فالگوشم وای میسته تعقیب کنم. عصبانی شدم و گفتم مزاحم من نشو. سری بعد جلوم سبز بشی داد میزنم بریزن سرت، حالتو جا بیارن. با خنده قدم کوتاهی به عقب برداشت و همونجور که دستشو بالا برده بود گفت چش دختر حاجی، دیگه مزاحمت. اما نتونست جمله‌شو کامل کنه و حرفش با صدای به‌زده عمه مائده که اسممو صدا میزد نصف کاره موند. با ترس به سمت صدا برگشتم. عمه با قدمای بلند نزدیکمون شد. تمام بدنم میلرزید. زیر لب زمزمه کردم تو رو خدا برو. عمه جلو اومد. با خشم بازوی منو گرفت و به سمت خودش کشید و رو به مرد جوون کرد و گفت با عروس من چی کار داری؟ بعدم رو کرد به من و ادامه داد فریما، با این پسر روی این پل این همه وقت چی میگفتید؟ از دور که دیدمت باورم نشد تو باشی. زبونم بند اومده بود. مرد جوون با تعجب گفت عروستون؟ عمه نگاه بدی به من انداخت و گفت با عروس من چی کار داری؟ هان، چرا لالمونی گرفتی؟ اصلا کی هستی تو؟ مرد سرشو پایین انداخت و با صدای آرومی گفت من معلم جدید ده هستم. برای تدریس ریاضی اومدم. داشتم از اینجا رد می شدم. عروس شما انگار یکم حالش بد شده بود. خواستم ببینم چی شده. عمه که مشخص بود حرفای اون مرد رو باور نکرده با خشم چنگی به بازوم زد و بی حرف منو به سمت خونه کشون. وقتی از اون مرد فاصله گرفتیم با عصبانیت گفت من ساده دلو بگو چقدر از حجب و حیای تو واسه پسرم گفتم. خوبه که با چشمای خودم دیدم که چند دقیقه با اون پسره جیک تو جیک بودی و نمیدونم چی میگفتی که مدام بهت میخندید. با گریه گفتم به خدا چیزی نبودم، اصلا من نمیشناسمش. دوباره نگاه اخمالودی بهم کرد. چیزی نبود و 1 ساعت جلوش ایستاده بودی و خیره شده بودی بهش. اون پسر هم که لبخند از رو لبش دور نمیشد. معلوم نبود چه قول و قراری باهاش میذاشتی که اینقدر ذوق کرده بود و با دیدن من اونطوری هول شد. نمیدونستم چی به عمه بگم و چطور قانعش کنم که من اصلا اون مرد رو نمیشناسم. تو دلم هرچی بد و بیراه بلد بودم نثار اون مرد کردم و با حالی خراب همراه عمه به سمت خونه رفتیم. عمه در خونه رو که لاش باز بود محکم هل داد. جوری که در با صدای بدی به دیوار خورد و در کسری از ثانیه ننه هر زده به سمت حیاط اومد و وقتی عمه رو با اخمایی در هم و منو گریون دید بیشتر هول کرد و با عجله جلو اومد. خدا مرگم بده فریما، چی شده؟ چرا گریه میکنی ننه؟ مائده تو بگو چی شده؟ عمه بوسخندی زد. از دخترت بپرس. تو کوچه با مرد غریب جیک تو جیک بود که من سر رسیدم. گریم شدت گرفت. یکی از ضعفای همیشگی من همین بود که نمیتونستم از خودم دفاع کنم و سر به زنگا سری گریم میگرفت. ننه سیلی به صورتش زد و گفت خدا مرگم بده. مائده میفهمی چی میگی؟ دختر من از آب بارونم پاکتره. عمه با حرص گفت میخوای بگی من دروغ میگم؟ با چشمای خودم دیدم داره با اون مرد جوان حرف میزنه.
گل میگفتن و گل میشنفتن. پسر همچینی چشم باز بود که انگار وعده وعید خوش شنیده بود. دیگه نتونستم به تهمت‌های عمه گوش بدم و ساکت بمونم و به سختی تلاش کردم گریه‌مو کنترل کنم و گفتم چی میگید عمه؟ کدوم گل گفتن و گل شنفتن؟ چرا بی خودی تهمت میزنید؟ نه به خدا داره چرت و پرت میگه. عمه که هیچ وقت این روی منو ندیده بود چشماشو گرد کرد و با حیرت گفت واه واه واه، بلا بدور، چه زبونی هم داری. خدا به بچم رحم کرد که من زودتر اون روی تو رو دیدم. بعدم رو کرد به ننه و با خشم گفت نامزدی به هم خورده فهمیدی؟ من دختر زبون درازی که رسوایی به بار آورده باشه رو واسه تک پسرم نمیخوام. اینا رو که گفت ننه رنگ و روش برید. نگو مائده جان، تو رو خدا این حرفا رو نزن، خوبیت نداره. این دوتا تازه دیشب به هم محرم شدن. خودت که بهتر از من میدونی. تا الان کل ده میدونن که دختر من نامزد تک پسر تو شده. اگه بفهمن یه شب نامزدی به هم خورده 1000 جور حرف و تهمت میزنن. دخترم بی آبرو میشه. تو اینو میخوای مائده؟ حس میکردم جونی برای ایستادن ندارم. دستمو به دیوار گرفتم و همونجا روی زمین نشستم. عمه مائده که انگار تازه داشت روی باقی خودشو نشون میداد پشت چشمی ناسا کرد. خیلی خوب، فقط به خاطر خاندادشم که میدونم طاقت این رسوایی رو نداره سکوت میکنم. وگرنه خودت میدونی لیاقت تک پسر من یه دختر سربزیر و آفتاب مهتاب ندیده است. نه دختری که تو کوچه با پسر غریب هم کلام بشه و زبونش هم اینقدر دراز باشه. ننه چش خوره‌ای به من رفت و زیر لب گفت فریما مادر، باشو معذرت خواهی کن از عمت. با اکراه از جام بلند شدم. دلم نمیخواست از عمه معذرت خواهی کنم چون کار خطایی نکرده بودم. اما خیلی خوب میدونستم به هم خوردن نامزدی، اونم درست یه روز بعد از اعلامش، چه تبعاتی توی روستا داره. خوب به خاطر داشتم که چند سال قبل، درست چند روز قبل از مراسم عروسی رنا، یکی از دوستاش که همسایمون بود تازه نامزد کرده بود که یه دفعه نامزدیش از طرف خانواده نامزدش به هم خورد. یادم اون روزا 1000 جور حرف پشت سر دختری بود که تا چند روز قبل آوازه خوبیش دهن به دهن میچرخید. یکی میگفت با یه پسر قصد فرار داشته. یکی میگفت قبل عروسی قابل آوردن و معلوم شده دختر نبوده. و خلاصه 1000 جور حرف و یه کلاغ چل کلاغ. اونقدر گفتن که دختر بیچاره آسی شد از حرفای صدمنی غاز مردم و از قضاوت‌ها و توهینا. اونقدر آسی که یه نیمه شب خودشو آتیش زد و به زندگیش خاتمه داد. با حالی خراب رو به عمه گفتم من معذرت میخوام عمه، اشتباه کردم، ببخشید. عمه با اکراه ازم رو گرفت و گفت اگرم میبخشم فقط به خاطر خانداداشمه. خاطرشون قدر برام عزیزه که چشم میبندم رو خطات. اما به خدا قسم اگه یه بار دیگه همچین چیزی ببینم یا حرفی به گوشم برسه چشم میبندم رو نسبت فامیلی و این نامزدی رو به هم میزنم. اینو گفت و پاتون کرد تا از خونه بزنه بیرون. حس میکردم ازش بیزارم. از عمه‌ای که تا دیروز وقت و بی‌وقت قربون صدقم میرفت و مدام نازمو میکشید. از عمه‌ای که میگفت روی پاکی فریما قسم میخورم. و حالا با دیدن یه صحنه از دور بدون اینکه چیزی بشنوه داشت بدترین تهمت‌ها رو به من میزد. عمه که رفت دیگه نتونستم تحمل کنم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. از صدای گریه من بیبی جون هول زده اومد تو حیاط. ننه سعی میکرد آرومم کنه و مدام زیر گوشم میگفت ساکت شو، نذار بیبی جون بفهمه که شر به پا میشه. بیبی جون با کمک عصاش تندی نزدیک شد با تعجب گفت فریما ننه، چرا گریه میکنی؟ چی شده؟ کسی چیزی بهت گفته؟ دلم میخواست حقیقتو بهش بگم. اما ننه سری گفت طوری نیست ننه، زمین خورده، پا شکم ضرب دیده. بیبی با حیرت گفت کجا زمین خوردی؟ کجا ضرب دیده؟ الهی بیبی جونت بمیره. خب اون زبون واموندت رو تکون بده، جواب منو بده دختر. واسه چی لالمونی گرفتی؟ با گریه نگاهی به ننم انداختم که با چشم و ابرو بهم فهمون ساکت باشم و با صدای گرفته‌ای گفتم چیزی نیست بیبی جون، جایم درد نمیکنه، بیشتر ترسیدم. بیبی جون که دلش نمیخواست به لباسم دست بزنه سری تکون داد و استخاره گرفتم. بد افتاد، بد به دلم اومده. این دخترم عین ستای دیگه بدبخت میکنی. چرا یه کاره همون شب اول جواب مثبت دادید؟ مگه دنبالتون کرده بودن؟ پیغام بده بگو دختر پشیمون شده. ننه کلافه بازوی منو گرفت و بلندم کرد و گفت تو رو خدا ننه، نه یار تو کار خیر. الان این دختر نامزد داره، تو دلشو خالی نکن. بیبی جون گره‌ای به ابروهاش زد. والا من هر چی بگم شما کار خودتونو میکنید. این بچه رو هم دستی بدبخت میکنید.
من میگم خواب بد دیدم، میگم استخاره بد اومده، ولی باز میگی نامزد. گوره بابای نامزد. اینو گفت و راهشو گرفت و برگشت تو اتاقش. با رفتنش ننه با حرص گفت ببینم کار دستم میدی یا نه. میخواستی بیبی جون بفهمه چی شده که بامبول درست کنه. شانس آوردیم صدای عمه مائدتو نشنید، وگرنه یکی اون میگفت یکی بیبی جون. نامزدی به هم میخورد. اون وقت تو میموندی و هزار جور حرف و حدیث مردم از این ور و اون ور. با حالی خراب گفتم نمیخوام زنش بشم. دیدی عمه چی کار کرد و چیا به من گفت؟ ننه به خدا من کاری به اون پسره نداشتم. جلوی راهمو گرفت و یه سوال پرسید. همین. عمه یه جور بزرگش کرده بود، انگار من داشتم چی کار میکردم. ننه کلافه گفت مگه بچه بازی فریما؟ دیشب گفتی زنش میشم، امروز میگی زنش نمیشم. بعدم مگه تو میخوای زن عمت بشی؟ اشک روی صورتمو پاک کردم و گفتم چطور وقتی میخواستم جواب مثبت بدم هی خوبیای عمه رو میگفتی؟ اون وقت الان اینو میگی ننه؟ دیدی چطور با من حرف زد؟ اصلا انگار نه انگار که این عمه مائده همیشگی بود. ننه بی توجه بهم به سمت مطبخ رفت و گفت هرچی که هست تو نامزد پسرشی. منم اگه تو رو در حال حرف زدن با یه پسر جوان میدیدم بازخواستت میکردم. حالا همین بحثو بزرگ نکن که فقط خودت اذیت میشی. ننه که وارد مطبخ شد با حرص پا به زمین کوبیدم و به سمت اتاقم رفتم. دلم میخواست برم با آقا جون حرف بزنم و بگم نمیخوام عروس عمه بشم. بعد جور دلم شکسته بود، اما میدونستم به هم زدن نامزدی، اونم بعد از محرمیت و خبردار شدن کل روستا، به این راحتی ها نیست. و وقتی خوب فکر میکردم میدیدم ننه بعدم نمیگه. به هم خوردن نامزدی، اونم درست یه روز بعد از اعلامش، یعنی رسوایی. برای همینم مجبور بودم سکوت کنم و منتظر بودم ببینم سرنوشت چه تقدیری رو برام رقم میزنه. عصر اون روز بود که عمه مائده دوباره اومد خونمون. خوب میدونست چه ساعتی از روز بیاد که آقا جون خونه نباشه. ننه تشری به من زد تا جلو برم و دست عمه رو ببوسم و بعدم ازش پذیرایی کنم و منم با اکراه به حرفش گوش کردم. عمه مائده با غرور همراه ننه وارد نشیمن شد و منم سینی چای رو حاضر کردم و وارد نشیمن شدم. عمه با دیدن من پشتش مینازو کرد و گفت خلاصه که بهتره از فردا دیگه نره مدرسه. اینجوری اسمشم کمتر سر زبونا میفته. اینو که گفت حس کردم زانوم سست شد. با بغض سینی چای رو روی زمین گذاشتم و گفتم نرم مدرسه عمه. خودتون گفتید میتونم درسمو بخونم. عمه نگاه بدی بهم انداخت. اون حرف مال زمانی بود که سرت به کار و درس خودت بود، نه اینکه تو مسیر رفت و برگشت با هر بی پدری خلوت کنی و قرار مدار بذاری. اشک تو چشمام نشست. نمیفهمیدم چرا عمه یه دفعه اینقدر تغییر کرده بود. عمه‌ای که اینقدر به پاکی من ایمان داشت چرا با دیدن یه صحنه عادی همچین تهمتایی میزد؟ دستمو مشت کردم و با صدای لرزونی گفتم من میخوام درسمو بخونم عمه. کاریم به کاری کسی ندارم. یه بار گفتم بازم میگم من با اون مرد هیچ سر و سری ندارم. به خدا به جون آقا جونم قسم من حتی اسمش رو هم نمیدونم. ننه لب گزید و اشاره کرد ساکت شم، اما نمیتونستم. تنها آرزوی من درس خوندن بود. من عاشق بوی گچ و کاغذ بودم، شیفته ی ریاضیات و ادبیات. دلم میخواست ساعتها بشینم و شعر بخونم. دلم میخواست با مسئله های ریاضی سر و کله بزنم و نمیتونستم قبول کنم که بیگناه از درس خوندن محروم بشم. عمه اخ میکرد و گفت به هر حال من اومدم حرف اول آخرم رو بزنم. غیرت پسرم قبول نمیکنه حالا که این دختر زنشه کتاب بزنه زیر بغلش و راه بیفته تو کوچه خیابون و این دختر بچه ها بره مدرسه. اگه میخوای نامزدی به هم نخوره باید قید درس و مدرسه تو بزنی. حرف اول آخرم همینه. با گریه از جان بلند شدم و با قدمای بلند از نشیمن بیرون زدم. تمام بدنم میلرزید. فکر این که از درس خوندن محروم بشم داشت دیوونم میکرد. هیچ کس نمیفهمید وقتی میگم عاشق درس خوندنم یعنی چی. خواهرام که به محض نامزد کردن از خدا خواسته درس و بوسیدن و گذاشتن کنار. برادرامم خیلی اهل درس و مدرسه نبودن. آقا جون میگفت از بین بچه‌هام فقط تو به خودم رفتی و عاشق درس و کتاب شدی. اونقدر گریه کردم و قصه خوردم که همونطور نشسته خوابم برد. با تکون دستی از جا پریدم. ترنج بود با چشمای قرمز شده از گریه. مشخص بود دوباره به قهر اومده. چشم باز کردم ترنج با قصه گفت آبجی از بس گریه کردی صورتت ورم کرده. چی کار کردی با خودت؟ یه درس خوندن ارزش این همه بحث و جدل رو داره؟ لب ورچیدم و رو گرفتم ازش. ترنج کنارم نشست و دستمو گرفت و با ملایمت گفت فریما
خواهر قشنگ من، هیچی ارزش اینو نداره از اول زندگیت رو با تلخی شروع کنی. عمه که حرف بدی نمیزنه. برگشتم نگاش کردم و گفتم حرف عمه اگه درست بود باید همون شب خواستگاری میزد. نه حالا که خرشون از بال گذشته بخوان منو مجبور کنن دست بکشم از درس خوندن. تازه من شب خواستگاری گفتم میخوام درس بخونم. خودت بودی و با چشمای خودت دیدی که عمه موافقت کرد. ترنج راهی کشید و گفت فریما جان، به زندگی من و رعنا و ماهبانو نگاه کن. هیچ کدوم به چیزی که میخواستیم نرسیدیم. دنیا کی مطابق میل ما چرخیده که این بار دومش باشه. باید یاد بگیری از یه سری چیزا بگذری برای به دست آوردن چیزای بزرگتر. پوزخندی زدم و گفتم لابد واسه به دست آوردن یکی عین عماد. چرا باید برای رسیدن به اون از خودم بگذرم؟ نه علاقه‌ای بهش دارم، نه امتیاز ویژه‌ای داره که بخوام به خاطرش چشم ببندم رو آرزوهام. آبجیم سری تکون داد و گفت واسه رسیدن به عماد نه، برای بی آبرو نشدن خودت، واسه رسوا نشدن آقا جون. میدونی نامزدی به هم بخوره یعنی چی؟ همه میگن لابد عیب و ایرادی داشته که نامزدی به هم خورده. مخصوصا که قبل این نامزدی هم کم حرف و شد نبود بابت رد کردن خواستگارات. این نامزدی به هم بخوره تا آخر عمرت کنج این خونه تنها میمونی. به عاقبت کاری که میخوای بکنی فکر کن. با لجبازی گفتم به درک، بذار تنها بمونم بهتر از اینه که از آرزوام بگذرم. ترنج که خسته شده بود از سر و کله زدن با من از جاش بلند شد و گفت خوب فکراتو بکن فریما، بعد تصمیم بگیر. وقتی داری فکر میکنی به ننه و آقا جونم فکر کن، به آبرویی که ازشون میره، به سرگفتایی که ما باید از قوم شوهر بشنویم بابت این اتفاق. تبعات این کار فقط دامن خودتو نمیگیره، همه ما رو درگیر میکنه. اینو گفت و از اتاق بیرون زد. از طرفی دلم نمیخواست به حرفای عمه گوش کنم و زیر بار حرف زور برم. از طرفی هم حرفای ترنجو قبول داشتم و میدونستم به هم خوردن نامزدی عاقبت خوبی نداره و فقط پای خودم گیر نیست. واسه همینم بود که مهر سکوت زدم به لبم و قبول کردم حرف عمه رو، با امید اینکه بعد از ازدواج عمه دلش نرم بشه، یه خودم بتونم عمادو راضی کنم به درسم ادامه بدم. دلم خون بود اما مجبور بودم ظاهرمو حفظ کنم. کتابامو جلوم گذاشتم و با عشق به خطشون خیره شدم. شاید باید برای همیشه باهاشون خداحافظی میکردم. با غصه کتابامو تو صندوقم گذاشتم و از زنه اجازه گرفتم تا برای دیدن سعیده به خونه‌شون برم. چادر گلدارمو برداشتم و راهی خونه سعیده شدم. مادرش درو باز کرد و با صدای بلندی سعیده رو صدا زد و خودش برگشت داخل. با دیدن سعیده بغضم شکست و تو بغلش زدم زیر گریه. سعیده با بهت گفت چت شده فریما؟ چرا گریه میکنی؟ ببینمت. منو از بغلش بیرون کشید. گوشه حیاط روی تخت چوبی نشستیم. دستمو گرفت و با نگرانی گفت حرف بزن دیگه، دیق دادی منو. با حقیق ماجرا رو براش تعریف کردم. سعیده با تعجب گفت واقعا عمت همچین فکری در موردت میکنه؟ شونه بالا انداختم و گفتم نه، مطمئنم خودش هم میدونه که من اهل اینجور کارا نیستم. اینو بهونه کرده نذاره من درس بخونم. سعیده گفت حالا میخوای چیکار کنی؟ با غصه گفتم چیکار میتونم بکنم؟ میتونم نامزدی رو به هم بزنم؟ نه، اگه این کارو بکنم آبروی همه میره. مجبورم سکوت کنم و منتظر بمونم. شاید عمه دلش به رحم اومد، یا شاید عماد بعد از ازدواج قبول کرد درسمو بخونم. از فردا هم دیگه مدرسه نمیام، اما چند روز یه بار از زنه اجازه میگیرم، میام درسا رو ازت میپرسم. تو رو خدا حواست باشه سر کلاس. هرچی گفتن یادداشت کن، من بیام ازت بگیرم تا از درسم عقب نمونم تا به وقتش ببینم چی میشه. سعیده بهم قول داد حواسشو جمع کنه و بهم کمک کنه تا تو اون مدت از درس عقب نیفتم. برای اینکه ننه شاکی نشه تندی از سعیده خداحافظی کردم و برگشتم خونه. هوا تاریک شده بود و آقا جون برگشته بود خونه. بعد از اینکه از معلمی بازنشسته شده بود روی زمینای آب و اجدادیش کار میکرد. گندم و عدس و جو و کنجد میکاشت و سرگرمیش سر زدن به زمینا بود. خستگی رو بهونه کردم و واسه شام خوردن نرفتم پیششون و خودمو تو اتاقم حبس کردم. فردای اون روز طبق عادت همیشه صبح زود از خواب بیدار شدم. وارد حیاط که شدم آقا جون داشت از خونه میزد بیرون. منو که دید ایستاد و گفت بیدار شدی آقا جان؟ دیشب نیومدی شام بخوری؟ نگرانت شدم. به سختی بغضم و قور دادم و سلام کردم. آقا جون که متوجه ناراحتیم شد کمی جلو اومد و با نگرانی گفت فریما چی شده آقا؟ اینو که گفت گریم گرفت و لبه بالکن نشستم. آقا جون هر زده نزدیکم شد و
از همونجا با صدای بلندی ننه رو صدا زد. عفت بیا ببینم این دختر چشه داره این ابر بهار گریه میکنه. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم و قبل از اینکه ننه برسه گفتم آقا جون، عمه اومده بود اینجا میگفت دیگه حق نداری درس بخونی. اینو که گفتم آقا جون چشماش گرد شد و گفت چی؟ مائده گفته؟ بیخود کرده؟ تو هنوز دختر این خونه ای؟ به چه حقی برای درس خوندن یا نخوندن تو تصمیم میگیره؟ کی اومده اینجا؟ چرا به من هیچی نگفتید؟ ننه هر زده نزدیک شد و وقتی فهمید من همه چیزو با آقا جونم گفتم نگاه بدی به هم انداخت و گفت چیزی که نشده آقا. خب مائده الان دیگه مادر شوهرشه. درست نیست حرفشو زمین بزنیم. این دخترم به اندازه خوندن نوشتن سواد داره. بس دیگه براش. آقا جون رو ترش کرد و گفت فریما دختر منه. تا وقتی هم که توی این خونه است اختیاردارش منم میخوام دخترم درس بخونه. چطور پریشب مائده قبول کردیم بچه درس بخونه؟ یهو جن زده شده یا کسی تو گوشش خونده که نظرش عوض شده؟ ذوق کردم از حرف آقا جون. میدونستم آقا جونم دوست داره من درس بخونم و واسه خودم کسی بشم. یالا فریما برو حاضر شو دخترم، خودم تا نزدیک مدرسه میبرمت. بعدم میرم با عمت حرف میزنم ببینم حرف حسابش چیه. من دختر به کسی که اینقدر زود حرفشو عوض میکنه نمیدم. ننه سیلی به صورتش زد و با نگرانی گفت خدا مرگم بده آقا، اینا دیگه به هم محرمن. یعنی چی دختر نمیدم؟ میخوای دخترت انگشت نمای خاص و عام بشه؟ مائده هم عصبانی بوده یه حرفی زده. 4 روز که بگذره خودش پشیمون میشه. میدونی که چقدر فریما رو دوست داره. فقط ببینه فریما به حرفش گوش کرده و پا گذاشته رو علاقش، اونم از خر شیطون پیاده میشه و اجازه میده این دخترم بره درسشو بخونه. آقا جون اخ میکرد و گفت همین که گفتم. فریما تا زمانی که توی این خونه است اختیار درس خوندن و نخوندنش با منه. حالا همین بس رو تموم کن، من خودم با ماده حرف میزنم. بخواد بچه منو اذیت کنه اشتباه 3 بار قبلمو تکرار نمیکنم و تا کار به عروسی کشیده نشده همه چی رو به هم میزنم. قسمت این دخترم من با هر کسی باشه من و تو نمیتونیم مانعش بشیم. بعدم رو کرد به من و گفت یالا آقا، یالا پاشو، به جای گریه کردن لباس پوش که دیرت شد. با ذوق از جام بلند شدم. اونقدر خوشحال بودم که دلم میخواست بپرم و آقا جونم رو ببوسم، ولی میدونستم نه از این کارم بدش میاد. واسه همینم پاتون کردم سمت اتاق و لباسمو تندی عوض کردم و دستی به صورت قرمز شدم کشیدم و کیف و کتابمو برداشتم و از اتاق زدم بیرون. آقا جون که به سمت در حیاط رفت منم با ذوق دنبالش راه افتادم. از خونه که بیرون زدیم آقا جون صدام زد و گفت فریما واسه چی مائده یه دفعه نظرش عوض شد؟ مکسی کردم و گفتم یعنی دیروز داشتم از مدرسه برمیگشتم. اصلا بذارید از اول بگم آقا جون. روز خواستگاری من داشتم میرفتم گرمابه. از خونه که زدم بیرون یه جوونی ازم آدرس خونه آقا صادقو خواست. بعد دیروز وقتی داشتم برمیگشتم خونه همون جوونو توی راه دیدم. انگار معلم جدید ده بود. اومد چند تا سوال در مورد ده و مدرسه و اینا ازم پرسید. به خدا همش 2 دقیقه هم نشد که عمه مائده سر و کلش پیدا شد. تازه من حتی اسم اون مردو هم نمیدونم. ولی عمه میگه حتما باهاش سر و سری داری. واسه همینم گفت مدرسه نرو. ولی به خدا آقا جون من اصلا کاری به کار اون مرد نداشتم. خودش رو هم صد کرد. آقا جون بعد از سکوتی کوتاه گفت بابا جان میدونی که من همه جوره پشت تو هم. اما تو هم حواست باشه یه وقت جلوی عمت و خانواده‌اش شرمندم نکنی یا. لب گسیدم و شرمنده از دروغی که گفته بودم چشم آروم میگفتم. باید با آقا جون میگفتم اون مرد مزاحمم شده. باید بهش میگفتم اون روزم صد راهم شده بود و برخلاف میل من سعی میکرد با هم کلام بشه. اما ترسیدم ماجرا بیخ پیدا کنه و اوضاع خرابتر بشه. جلوی مدرسه ازش خداحافظی کردم و وارد شدم. سعید با دیدنم خیلی تعجب کرد. مختصر ماجرا رو براش گفتم و سعی کردم حواسمو به درس بدم. اما فکرم مشغول بود و نمیدونستم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. از طرفی دلم میخواست نامزدی به هم بخوره. از طرفی هم به خاطر ننه و خواهرام و آبروی خودمون دلم میخواست عمه از خر شیطون پیاده بشه و راضی بشه به درس خوندنم. ظهر که برگشتم خونه بدون اینکه وسایلمو بذارم توی اتاق راهی مطبخ شدم. ننه با بیبی جون داشتن بساط ناهار رو حاضر میکردن. نگاهی به ننه انداختم و گفتم سلام، آقا جون اومد خونه؟ ننه به حالت قهر جوابمو نداد. بیبی جون اما در حالی که داشت با دقت به ظرف غذای خودش نگاه میکرد گفت حول ورد نداره. عمت افتخار داده و قبول کرده که درس تو بخونی. انگار که پسر شاه و وزیره.
دیگه یه پیر پسر ترشیده که این قلیل به لالا گذاشتن نمیخواد. ریز به حرف بیبی جون خندیدم. میدونستم دل خوشی از قوم آقا جون نداره. همیشه هم میگفت تو باید عروس داییات بشی. اما به قول ننه ما یه بار با داییامون بستت کرده بودیم و همون یه بار واسه 7 پشتمون بس بود. بیبی جون خم شد و سینی غذاشو برداشت و با اخمایی در هم گفت حیف این دختر واسه اون پسری که حتی جرئت نداره رو حرف ننش حرف بزنه. اینم بدبخت کردی عفت. حالا ببین کی گفتم. اینو گفت و از مطبخ زد بیرون و رفت نشست لب حوضچه کوچیک حیاط و سینی غذاشو روی پارچه مخصوص خودش گذاشت و مشغول شستن دستاش شد. همونطور که خیره بودم به بیبی جون داشتم فکر می‌کردم یعنی مصلحت من تو این ازدواجه. بعد با خودم گفتم لابد مصلحتم همینه. به قول ننه خدا همیشه بهترینا رو جلوی پای آدماش قرار میده. حتی اگه سختی میده مصلحتی تو اون سختی است. فقط باید صبور بود تا پی ببریم به مصلحت این اتفاقات. و با همین حرفا خودم رو آروم کردم. بعدم آهی از ته دل کشیدم و راهی اتاقم شدم. انگار زمین و زمان دست به دست هم داده بودن تا من عروس عمه بشم. عروس عمه‌ای که دیگه دوستش نداشتم. بعد دلم شکسته بود از دستش. اما هنوزم دلم خوش بود به حمایت‌های آقا جون و ترسی که عمه از آقا جون داشت. بعد از اون ماجرا عمه چند باری به بهانه‌های مختلف اومد خونمون. هر بارم با طعنه و کنایه درس خوندنم و مسخره می‌کرد. اما من سعی می‌کردم سکوت کنم تا دردسر جدیدی درست نشه. در نهایت با اصرارای عمه زودتر از موعد با دلی چرکی نشستم سر سفره عقد با مردی که حتی تو دوره نامزدی من باهاش هم کلام نشده بودم. ننه میگفت چون فعلا نامزدیم زشته که اماد به خونمون رفت و آمد کنه و من نمیفهمیدم وقتی قرار نبود بیاد خونمون فلسفه نامزدی و محرمیت بینمون چی بود اصلا. مراسم عقد و عروسی به جای عید افتاد تو آذر ماه همون سال. انگار عمه میترسید مراسم به هم بخوره. ننه هم میترسید من دوباره بنای ناسازگاری بذارم و به قول خودش آبروشونو ببرم. واسه همینم به محض این که عمه پیشنهاد داد مراسمو جلو بندازن و قبل ماه رمضان مراسم ما برگزار بشه، ننه موافقت کرد و رأی آقام رو هم زد تا مخالفتی نکنه. بهانه عمه همین بود که پدر شوهرش مریض احوال بود و ممکن بود فوت بشه و واسه همینم ممکن بود مراسم ما 1 سالی عقب بیفته. از اون طرفم میگفت با این کار پیرمرد به آرزوش که دیدن عروسی نوش بوده میرسه. منم راستش دیگه واسم فرقی نمیکرد که مراسمم تو آذر ماه باشه یا تو فروردین ماه. در نهایت من باید زن عماد میشدم و واقعا زمانش تأثیری تو حال و روز من نداشت. تمام امیدم این بود که بعد از ازدواج یه عشقی بینمون شکل بگیره، چون تا اون لحظه هنوزم هیچ علاقه‌ای بهش نداشتم. هوا حسابی خنک شده بود و شاید تنها امتیاز عروسی گرفتن تو آذر ماه هوای خوش اون ماه بود. ننه دخترا رو صدا زده بود و با سرعتی باور نکردنی در حال تدارک جهیزیه من بود. رنا که پسرش تازه به دنیا آمده بود کمتر، ولی ترنج و ماهبانو بیشتر روز خونمون بودن. لباسامو حاضر می‌کردن، مخصوصاً که ماهبانو خیاط بود و هر چی می‌خواستم واسم می‌دوخت. ترنجم واسم روبالشی و بافتنی حاضر می‌کرد و ننه درگیر خرید بشقاب و قابلمه و ظرف و ظروفام بود. منم نمی‌فهمیدم روز و شبم چطور می‌گذره. از آخرین روزای مجردیم داشتم استفاده می‌کردم و تمام حواسمو داده بودم به درسم، چون شک نداشتم بعد از عروسی عمه مانع درس خوندنم میشه. واسه همینم تلاش می‌کردم جلوتر درس‌ها رو بخونم که اگه جای اشکال داشتم بتونم از معلمم بپرسم و اگه بتونم عمه اینا رو راضی کنم آخر سال برم فقط امتحاناتمو بدم. بعدم با خودم میگفتم تا سال بعد خدا کریمه، شاید اصلا رفتم خونه خودم و تونستم درسمو ادامه بدم. یادم چند روزی قبل از مراسم همراه سعیده و یکی دیگه از دخترای ده که اسمش آذر بود داشتیم به سمت مدرسه میرفتیم که از دور همون آقا معلمه رو دیدم. ازش بیزار بودم. با حسابانی حال و روزم اون مرد بود که با خودخواهی جلومو گرفته بود و لحظه‌ای به این فکر نکرده بود که این کارش چه تبعاتی برای من داره. سعیده بازوم رو گرفت و اشاره‌ای به اون جوون کرد و گفت فریما، شاگرداش بد جور دوستش دارن، میگن تو کارش بهترینه. اخ میکردم و گفتم ازش متنفرم، بیا بریم، نمیخوام ریختش رو ببینم. سعیده ریز ریز خندید و گفت وا، به این بیچاره چه ربطی داره که عمه تو منتظر فرصت بود تا خرش از پل بگذره. هنوز حرف سعیده تموم نشده بود که اون مرد با قدمای کوتاه به همون نزدیک شد. روبرومون که رسید تعظیم کوچیکی کرد و با لبخند سلام کرد. با نگرانی به اطرافم نگاه کردم. اگه عمه یه بار دیگه ما رو با هم میدید بلوا به پا میکرد. مرد جوون با سرخوشی گفت خوبید خانوما؟
آذر با ذوق لبخندی زد و گفت شما خوبین آقای کاظمی؟ داداشم خیلی ازتون تعریف میکرد. دندونامو به هم فشردم و خواستم همراه سعیده از کنارشون رد شم که مرد جوان گفت اومدم واسه معذرت خواهی سرکار خانم فریما. با خشم نگاش کردم. پس میدونست برام دردسر درست کرده. دستمو مشت کردم و از لای دندونای کلید شدم با خشم گفتم نیازی به معذرت خواهی نیست. فقط لطفاً سر راه من سبز نشید. دوباره تعظیم کوچیکی کرد و چشمی گفت و با لبخند از زمون فاصله گرفت. با رفتنش آذر نیشش تا بناگوش باز شد. تکیه داد به من و با لحنی حال به هم زن گفت خیلی خوش‌تیپ بود مگه نه؟ اخمی کردم و کمی هلش دادم عقب و با حرص گفتم جمع کن خودتو آذر، انگار تو عمرت مرد ندیدی. بدون اینکه نیششو ببنده با ذوق گفت مرد به این خوش‌تیپی و مؤدبی نه ندیدم. دیدی چطور تعظیم کرد بهمون؟ وای دستام داره میلرزه. خفه نشی فریما، چرا فراریش دادی؟ تازه میخواستم باهاش حرف بزنم. و بعد دوباره خودشو ولو کرد و من با حرص هلش دادم و گفتم آذر بدم میاد از این کارا، جمع کن خودتو، به خدا که زشته. آذر کمی خودشو جمع و جور کرد و با حسرت خیره شد به مسیری که معلم رفته بود و گفت میگم شما دوتا اسمشو میدونید؟ سعید ناچی گفت و منم سر تکون دادم که آذر با هیجان گفت اما من میدونم، اسمش حمید رضاست. وای من عاشق اسمایی دو تیکم. به نظرتون از من خوشش اومده؟ حتما خوشش اومده، وگرنه جلو راهمون رو نمیگرفت. تازه اگه شما دوتا نبودید حتما به ابراز علاقه هم میکرد. سعید سری به نشونه تأسف تکون داد و گفت آذر خانم از رویا بیا بیرون. اومده بود از فریما معذرت خواهی کنه. اصلا کاری به من و تو نداشت، حتی نگات هم نکرد. آذر لورچید و ادامه داد حالا ببینید کی گفتم این آقا معلم شهری عاشق من شده. 4 روز دیگه که شوهر کردم و رفتم شهر اون وقت میفهمید. سعیده خنده تمسخرآمیزی زد و گفت آره حتما عاشقت شده، بمون تو خیالات خام خودت. بعدم با سوی منو کشید و از آذر که هنوز سوی حال و هوای خودش بود فاصله گرفتیم و به سمت مدرسه رفتیم. ناخواسته فکر و ذهنم درگیر مردی بود که حالا اسمش رو هم میدونستم. مدام تو ذهنم با خودم در جدل بودم. من نامزد داشتم و حق نداشتم به مرد دیگه جز اون فکر کنم. اما فکر و خیال دست از سرم بر نمی داشت و توانشو نداشتم که اون مرد رو از ذهنم بیرون کنم. از دست خودم حرصی بودم. حس و حالم تنفر بود و چیز دیگه نمیدونم. آذر رو مسخره می کردم. اما خودم از اون بدتر بودم انگار. همه چیز در عرض 20 روز حاضر شد. لباس عروس سفید رنگی رو پوشیدم که قبل از من 3 تا خواهرم هم تن کرده بودن و حتی دخترای فامیل. اما در اصل برای ماهبانو خواهر من بود. ترنج موهامو درست کرد و رنا هم سعی کرد با خورده لواسمی که داشت رنگ ببخشه به صورتم. صورتم و زن همسایه بند انداخته بود و ابروهامو برداشته بود و صورتم بازتر از همیشه شده بود. هرچند درد زیادی کشیدم اما میارزید به خوشگل‌تر شدن. ننه مدام اسفند دود میکرد و رنا کنارم نشسته بود و آیت الکرسی میخوند واسم. مثل خیلی از دخترای دیگه ذوق داشتم واسه عروس شدنم. خوشحال بودم از اینکه قرار بود لباس سفید بپوشم و بزک دوزک کنم و مرکز توجه همه باشم. دروغ چرا؟ تنها چیزی که برام مهم نبود داماد بود. یعنی از عروس شدن فقط اون لباس سفید و بزک دوزکش برام مهم بود، نه هیچ چیز دیگه‌ای. از بچگی همیشه خاله بازی که می‌کردیم من دوست داشتم عروس بشم و به دور از چشم ننه و بیبی جون با کمترین وسایلی که داشتم خودمو تبدیل به عروس می‌کردم. چون اگه می‌دیدن حتما شر به پا می‌شد و یه حرفی بارم می‌کردن. شب قبل از عروسی مراسم حنابندون بود. لباس سبز رنگی که عمه فرستاده بود و پوشیدم. میگفت لباس حنابندون خودمه و به طرز عجیبی هم واسه من گشاد بود و به تنم زار میزد. عمه هم بدجنسی کرده بود و درست 2 ساعت قبل از مراسم لباسو فرستاد و ماهبانو به سختی تونست کمی برام درستش کنه. اما آستینای لباسش بلند بود و من با اون قد کوتاه هم توش گم میشدم. اول کمی غر زدم، اما وقتی دیدم چاره جز پوشیدن اون لباس قدیمی ندارم و با غر زدم فقط دارم شب حنابندون خودمو خراب میکنم، زبون به دهن گرفتم و سکوت کردم. مراسم حنابندونم خیلی زودتر از چیزی که فکرشو میکردم تموم شد. بعدها هیچ وقت دوست نداشتم به اون شب و اون مراسم فکر کنم، چون عمه واقعا در حقم بد کرد. نه خلعتی برام آوردن و نه حنای درست حسابی. حتی رسم بود که طلای سنگین اون شب بهم بدن که عمه به بهونه فراموش کردنش از زیر اونم شونه خالی کرد. دقیقاً جوری رفتار کرده بود که به قول رنا
انگار اومده بودن زن بیوه برای پسرشون بگیرن. نه رسم و رسوماتو به جا آوردن و نه حتی لباس محلی مخصوص مراسمو پوشیدن. از دست عمه بیشتر از قبل دلم شکسته بود. همه کارای مجلس اون بود و انگار حرفش برای پسرش خیلی خریدار داشت که روی حرف مادرش حرف نزده بود. کل مراسم داشتم خودخوری می‌کردم و اگه دلداریای رنا و سعیده نبود شاید همونجا می‌زدم زیر گریه. به قدری بی‌ارزشم کرده بودن که همه مهمونا داشتن در مورد مراسم پچ می‌کردن و این بیشتر از هر چیزی عذابم میداد. بعد از تموم شدن مراسم و رفتن مهمونا، وقتی رفتم تو اتاق تا لباسمو عوض کنم دیگه نتونستم جلوی خودمو بگیرم و یه دل سیر گریه کردم. اما انگار منتظر فرصتی بود تا روی واقعی خودشو نشون بده. ننه هم به خاطر محبتایی که در گذشته عمه بهش کرده بود مهر سکوت به لبش زده بود و کوتاه اومده بود و انگار روش نمیشد که اعتراض کنه. توی مجلس فقط چند باری رنا به تنه حرفشو زده بود که اونم عمه به تندی جوابشو داده بود و ساکتش کرده بود. عمه های دیگه و خانم جونم داشتن از این شرایط کیف میکردن و خوشحال بودن که عمه مائده داره اینجوری با ما رفتار میکنه. عماد و شب حنابندون که اصلا ندیدم. دروغ چرا؟ تمایلی هم نداشتم بدیدنش. یعنی کلا خونسا بود. شب عروسی هم سر جمع فقط 1 ساعت کنارم ایستاد و من اصلا نتونستم درست ببینمش. تا سرم رو هم بالا می آوردم یکی به هم چشخوره می رفت که بندازم پایین. بعد از اون 1 ساعت هم با اشاره های عمه سری مجلس رو ترک کرد و به سمت مجلس مردونه رفت. آخرای مراسم بود و اونقدر از رفتارای عمه دلگیر بودم که دلم می‌خواست هر چه زودتر همه چیز تموم شه و اون لباسو از تنم بیرون بیارم. روی صندلی نشسته بودم و تو حال هوای خودم بودم که رنا به هم نزدیک شد. کنارم نشست و دستمو گرفت و گفت: فریما، تو رنج صبح باهات صحبت کرد؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم: نه، چه صحبتی؟ رنا کمی دست کرد و چند باری لب گزید و زیر لب بد و بیراهی نثار ترنج کرد و گفت: فریما جان، قرار بود خودش بهت بگه. آخه من معلوم نمیشه. چطوری بگم خب؟ بعدم کمی به هم نزدیک شد و زیر گوشم حرفایی زد که ترسمو بیشتر و بیشتر کرد. هر جمله‌ای که از دهنش بیرون می اومد انگار آب سردی بود که روی تن من ریخته میشد. من تا اون روز چیز زیادی از عروسی و شب زفاف نمیدونستم و حالا درست تو شبی که از همه کس و همه چیز بیزار بودم رنا این حرفا رو بهم زده بود. از ترس داشتم پس میافتادم. فکر انجام اون کارا باعث میشد حتی نتونم سرمو بالا بگیرم. رنا دستورشونم انداخت و با مهربونی گفت: قربونت برم، چرا رنگ از رود رفت؟ اصلا نترس، به خدا اونقدر هم که فکر میکنی ترسناک نیست. ما خودمون به عمه گفتیم که به عماد بگه هوا تو داشته باشه تا اذیت نشی. آخه چون لاغر و ریزاندامی ممکنه یکم اذیت بشی. که البته نگران نباش، خودم فردا میام بهت سر میزنم. اصلا نترس، ترس بدترش میکنه. زبونم نمیچرخید که حرفی بزنم. واسه همینم به سختی سر تکون دادم. رنا گونمو بوسید و گفت: فقط امشب باید کار تموم بشه ها. با حیرت گفتم: چه عجله ای آبجی؟ رنا کمی دست کرد و گفت: هول نکنی، ولی امشب بزرگای فامیل جلوی در هجرت منتظر میمونن تا سند پاکی تو ببینن. کم مونده بود پس بیفتم. رنا که حال و روزمو دید دستمو گرفت و به بهونه خستگیم منو به سمت اتاق برد. در اتاقو که بس زانوم سوز شد و روی زمین نشستم. رنا بعد از بستن در با عجله جلو اومد و گفت: داری پشیمونم میکنی فریما؟ چرا اینقدر میلرزی؟ با ترس و لرز گفتم: یعنی امشب همه بزرگای فامیل جلوی در میستن تا اون صحنه ها رو از نزدیک ببینن. اینو که گفتم رنا زد زیر خنده که با حرص گفتم: به چی میخندی؟ به سختی جلوی خندش رو گرفت و گفت: به سادگی تو خواهر من کجا گفتم میان تماشا؟ قربونت برم، عمه امشب بهتون یه دستمال سفید میده. عمادم خودش خوب میدونه چطوری باید اون دستمال تحویل ننش بده که پاکی تو ثابت بشه. حالا همونقدر هول نکن، بشین برم یکم آبغند بیارم برات. با دستای لرزون آبغند غلیظی که رنا برام درست کرده بود و خوردم. اما هنوزم ترس عجیبی توی وجودم بود. نمیتونستم قبول کنم مردی اینقدر بهم نزدیک بشه. اونم مردی که هنوز 2 کلمه باهاش حرف نزده بودم. ایراد من این بود که برعکس دخترای اون دور و زمونه اصلا دنبال این چیزا نبودم. سر و گوشم نمی جنبید. همیشه سرم توی دفتر و کتابام بود. تنها دوستیم که همیشه باهاش رفت و آمد می‌کردم سعیده بود که اونم شبیه خودم بود. واسه همینم هیچ اطلاعی از شب زفاف و عروسی و اینجور چیزا نداشتم. یه چیزایی میدونستم.
اما نه تا این حد. از ترس اصلا نمیتونستم به چیزی فکر کنم. رنا هم مدام دلداری میداد، اما فایده‌ای به حالم نداشت. آخر شب شد و عمه اینا برای بردنم اومدن. عماد عین یه غریبه گوشه ایستاده بود تا من از خانواده‌ام خداحافظی کنم و برم کنارش. حرصم گرفته بود ازش. اونم باید جلو می اومد و از خانواده‌ام خداحافظی میکرد. اما این مجسمه ایستاده بود و با اخمایی در هم خیره بود به زمین. 1000 بار خودمو به خاطر جواب مثبت هولکی که داده بودم لعنت کرده بودم. حتی آقا جونم دلخور بود از خواهرش. واسه همینم زیاد عمه و بقیه خانواده‌اش رو تحویل نگرفت. عمه مهتاج با دختراش چنان قیافه گرفته بودن که انگار ارث پدرشون رو ازم می‌خواستن. شنیده بودم که هر جا نشسته بودن گفته بودن که عماد در اصل شیفته دختر خاله مهتاجش بوده و اونا بهش جواب رد دادن. بعدم عماد به اجبار اومده منو گرفته. این حرفا بدجور اذیتم می‌کرد. اما دیگه کار از کار گذشته بود. به خودم قول داده بودم عین ننه با سیاست باشم و شوهرمو بکشم سمت خودم، جوری که چشمش جز من کسی رو نبینه. یه دل سیر تو بغل ننه و آقا جون گریه کردم. حالا که داشتم از خونه‌شون میرفتم، قدر تک تک لحظاتی که بی دغدغه توی اون خونه گذرونده بودم و بیشتر میفهمیدم. قدر آقا جونی که به جون خریده بود حرف و طعنه ها رو و ما رو با عشق و محبت بزرگ کرده بود. قدر ننه‌ای که جونش بود و بچه‌هاش و هیچ وقت ندیده بودم فرق بذاره بین دختر و پسراش. و قدر بیبی جونی که شب آخری دست کشیده بود از وسواسش و محکم بغلم کرده بود و صدای حقیق گرگش قلبمو به درد می آورد. رنا با گریه منو به زور از تو بغل بیبی جون بیرون کشید و گفت گریه نکن قربونت برم. ببین کل آرایشت پخش شده تو صورتت. بعدم دستمالی برداشت و تون تون صورتمو پاک کرد. آقا جون نیم نگاهی به عماد که هنوز جلوی در ایستاده بود انداخت و رو به همه مائده با دلخوری گفت مائده، رسم و رسوما رو یاد تک به سرت ندادی؟ همه مائده دست باچه سریع عمادو صدا زد. عماد با قدمای کوتاه به سمتمون اومد. عمه گوشه آستینشو کشید و اونو به سمت آقا جون کشون و چیزی زیر گوشش گفت. عماد دست آقا جون رو گرفت و بوسید. بعد از این کار عماد آقا جون کمی رنگ و روش باز شد و گفت خوشبخت بشید دایی جان. انشاءالله که همیشه به خوشی زندگی کنید. بعدم با چشمای خیس از اشک نگاهی به من انداخت و دوباره اشک به صورتم آورد و گفت فریماه من امانت تو باشه عماد. دلم نمیخواد دخترم قطره اشکی به صورتش بشینه. دل دخترم نازکه. مبادا بی خود و بی دلیل باعث دلخوریش بشی. بعدم قدمی به سمت من برداشت که از زور حقیق حتی نمیتونستم نفس بکشم. پیشونیمو بوسید و گفت به تو هم میگم فریما، حواستو بده به زندگیت. از شوهرت به تو محرمتر هیچ کسی توی این دنیا وجود نداره. هر مشکلی بود اول سعی کن با شوهرت برطرفش کنی. سختیای اول زندگی دل سردت نکنه دخترم. دل بده به دل شوهرت و محرم اسرار هم بشید. خدا برا هم نگهتون داره. اینو گفت و دیگه نتونست جلوی خودشو بگیره. پشتشو به هم کرد و با قدمای بلند به سمت حیاط پشتی رفت. تورنج خواست دنبالش بره که ماهبانو مانعش شد. با حسرت آخرین نگاه رو به خونه پدریم انداختم و شونه به شونه عماد از اون خونه زدم بیرون و رفتم تا زندگی جدیدی رو شروع کنم با مردی که هیچ چیزی ازش نمیدونستم. از بین خواهرام فقط ماهبانو با هم اومد. دلم میخواست رنا و تورنجم بیان، اما شوهراشون اجازه ندادن و از همونجا برگشتن خونه. ماهبانو قدم به قدم کنارم بود. دستمو گرفته بود و مدام زیر گوشم حرف میزد که آروم باشم و نلرزم. دعا میکردم چشم ببندم و اون شب بگذره و تموم بشه. اما ثانیه ها انگار کش اومده بود. وارد خونه عمه شدیم. از اقوام پدریم عمه مهتاج و عمه مهین و خانم جون مونده بودن. از سمت مادریم ماهبانو و زن یکی از داییام و خاله پیر مادرم. ماهبانو بوسه‌ای به سرم زد و با سلام و صلوات منو به همراه عماد راهی هجله کردن. به شدت میلرزیدم. مدام حرفای رنا میومد تو ذهنم و بدنم یخ کرده بود و نفسم به شماره افتاده بود. شاید اگر عاشق مردی بودم که باهاش به هجله رفته بودم این حال و روزم نبود. نمیدونم. عماد وارد اتاق شد. نیم نگاهی به من کرد که از ترس داشتم پس میافتادم و با صدای سرد و بیروحی گفت چته فریما؟ واسه چی میلرزی؟ صداش به جای اینکه آرومم کنه بدتر ترسم و بیشتر کرد. قدمی به سمتم برداشت و روبروم زانو زد. خیرش رو تو چشمامو زمزمه کرد از من میترسی؟ به سختی آب دهنم و غور دادم. سعی کردم به خودم مسلط باشم و به قول سعیده بشم همون فریماه زبون دراز. سری به نشونه منفی تکون دادم و زمزمه کردم نه، نمیترسم. پس چرا میلرزی؟ لب گزیدم و آهسته گفتم
از اونایی که پشت درن خجالت میکشم. همین. پوزخندی زد و از جاش بلند شد و چند دقیقه‌ای توی اتاق قدم زد. دلم میخواست برگردم خونه آقا جون. برگردم تو اتاق خودم و بی دغدغه تا آخر عمر همونجا زندگی کنم. اما چرخی زد و به سمت در اتاق رفت. درو که باز کرد، چشمم به زنای فامیل افتاد. ماهبانو نگران از جا بلند شد و به سمت عماد اومد. اما قبل از اینکه چیزی بگه، عماد با صدای بلندی گفت: خانوما، لطفاً بفرمایید خونتون. امشب کسی پشت در نمونه. ماهبانو با نگرانی گفت: چی شده آقا عماد؟ فریما خوبه؟ اما هم از جا بلند شد و به سمتش اومد و گفت: ننه، چی شده؟ دختره عیب و ایرادی داشته؟ دستمال کو؟ اینو که گفت، ماهبانو با حرص گفت: عمه، داری در مورد فریما حرف میزنی. یعنی چی عیب و ایرادی داشته؟ عماد واسه تموم کردن بحث بین عمه و ماهبانو با صدای بلندی گفتم تشریف برید خونه هاتون. ما نیازی به تماشاگر نداریم. زن خودمه، پاک بودن یا نبودنشم خودم تشخیص میدم. لازم بود به ننم میگم تا بهتون خبر بده. بعدم درو محکم به هم کوبید که باعث شد از جا بپرم. دروغ چرا؟ این کارش دلگرمم کرد. با خودم گفتم ببین فریما حتما دوست داره که به خاطرت همه رو از باشه در بیرون کرده. حرفت واسش مهم بوده که گوش کرده به حرفت. و با همین فکر و خیالات ناخودآگاه لبخند محوی روی لبم نشست و نگاهی به عماد انداختم. دیگه برام غریبه نبود. حس می‌کردم خیلی وقت میشناسمش. یعنی همین یه محبت کوچیک مهرشو به دلم انداخته بود. حتی فکر می‌کردم یکم هم دوستش دارم. خوب که دقت می‌کردم یکم رفتار و نوع راه رفتنش شبیه آقا جونم بود. صدای همهمه از بیرون میومد. چند دقیقه‌ای طول کشید تا صداها خوابید. عماد دوباره درو باز کرد و سرکی به بیرون کشید و بعد درو بست و به من گفت: خاله خانباجیای فضول رفتن. لازم نیست اینقدر بترسی. نیاز به گفتن عماد نبود. من واقعا دیگه از چیزی نمی ترسیدم. دلم خوش بود به حمایتش. اومد نزدیک و کنارم نشست و دست گذاشت رو دستم. لرزی تو جونم افتاد که این بار از سر ترس نبود، بلکه از سر شرم بود. کم کم به هم نزدیک شد. چشمامو بسته بودم و خودمو به اون سپرده بودم و همش حرف و نصیحت‌های رنا رو به خاطر می آوردم و سعی می کردم آروم باشم و خرابکاری نکنم. کم کم فاصله‌شو با هم کم کرد و زیر گوشم زمزمه کرد: فریما، هیچ وقت فکر نمی کردم تو رو بهم بدن. با حیرت چشم باز کردم و گفتم: چرا؟ خندید و گفت: تو سنت خیلی کمتر از منه. ظریفی، ریزه میزه‌ای، خوشگلی. من هیچ وقت فکر نمی کردم تو رو بهم بدن. بعد که ننم پیشنهادتو داد، با خودم گفتم من سنی ازم گذشته. دایی هرگز دختر عزیز کردش رو به من نمیده. واسه همینم دلم نمیخواست با پیش بذارم، چون میترسیدم جواب رد بشنوم. لبخندی زدم. پس دوستم داشته. دلم گرم شد و این بار راحت‌تر خودمو بهش سپردم. نمیدونم چقدر گذشت. دردی تو بدنم پیچید و آخه آروم میگفتم و سعی کردم خوددار باشم. کمی بعد صدای وحشت زده عماد بلند شد که میگفت: چرا خون نیومد؟ اینو که گفت ترس افتاد به جونم. رنا گفته بود اگه خون نیاد عاقبت خوشی در انتظارم نیست. نیمخیز شدم و با شرم پتو روی بدنم کشیدم و بی حرف خیره شدم به عماد. از جا بلند شد، لباسشو پوشید و با خشم به سمتم اومد و با صدایی که سعی می‌کرد بالا نره گفت: جواب منو بده. چرا خون نیومد؟ هان، قبل من با کی بودی؟ ترسیده اشک روی صورتم نشست. زبونم بند اومده بود. حس می‌کردم اتاق داره دور سرم میچرخه. نمیدونم چرا منی که زبون داشتم در برابر عماد و عمه اینقدر بی زبون میشدم. چنگی به ملحفه تمیز روی دوشک پنبه‌ای زدم و زمزمه کردم: چی میگی؟ یعنی چی؟ نزدیک شد، نشست روبروم، چشماشو ریز کرد. واسه همین میخواستی زنا برن؟ واسه همین کاری کردی که کسی پشت در نباشه؟ آره، کلک خودت بود. واسه همین میترسیدی؟ حق زدم و نالیدم: نمیفهمم چی میگی. به خدا نمیفهمم. با خش چنگی به موهام زد، موهایی که تا لحظه قبل داشت نوازشش میکرد. از درد آخی گفتم و همزمان دردی توی دلم پیچید. دختر نبودی، میفهمی؟ دختر نبودی. پس بگو چرا دایی ناز پرورده شد و دستی تقدیم من کرد. خودش خبر داشت دخترش ته مونده یکی دیگه است. وگرنه فریما خانم کجا و عماد بیچاره کجا؟ نمیفهمیدم چی میگه. من بدبخت تا اون روز حتی با یه مرد غریبه هم کلامم نشده بودم. عماد از موهام منو گرفت و کشید بالا. از درد لبم و محکم گاز گرفتم تا صدای نالم بیرون نره. چنگی به باسوی عماد زدم و با التماس گفتم: تو رو خدا نکن.
نکنه مات، داری کجا منو میبری؟ محکم حالم داد. کمرم خورد به دیوار. زانوم سوز شد و نشستم روی زمین. میبرمه تحویل آقا جونت بدم تا بفهمه نمیتونه جنس دست دومشو به من بندازه. نفسم بالا نمیومد. چی داشت میگفت به من؟ به منی که حتی شرم داشتم از اینکه شوهر خودم بهم دست بزنه. به منی که تازه اون شب فهمیده بودم رابطه بین زن و مرد تا چه حدی جلو میره. گریه کردم. داری اشتباه میکنی عماد. به خدا قسم، به جون آقا جونم داری اشتباه میکنی. خندید. با صدای بلند خندید و دوباره به سمتم هجوم آورد. مچ دستمو گرفت و منو چسبوند به دیوار و از بین دندونای کلید شدش غرید. فکر کردی من خرم؟ فکر کردی اینقدر احمقم که چشم بندم روی این موضوع؟ واسه همین بی حرف پس و پیش جواب بله رو هول هولکی دادی؟ واسه همین هرچی از خرید عقد و عروسی کم گذاشتیم صدا در نیومد؟ چون میدونستی عیب و ایراد داری، درسته؟ بعدم دست انداخت دور گلوم. فشاری به گلوم آورد و توی همون حالت گفت حقم اگه بخوام بکشم تو همینجا چالت کنم. به همه میگم چه گندی بالا آوردی. حالا بشین و تماشا کن. فشار دستش که بیشتر شد، ترس و وحشت من به آخرین حد خودش رسید. تعجب نمی‌کردم اگه منو می‌کشت. جوری عصبانی و پر از خشم بود که هر کاری از دستش برمی‌اومد. چشماش قرمز شده بود و رگای صورت و گردنش متورم شده بود. دست و پا زدنم رو که دید، فشار دستشو کم کرد. زمین که خوردم لگد محکمی به پهلوم زد و با صدای بلندی فریاد زد. ننه کجایی؟ زود باش بیا. سرمو روی زمین گذاشتم و گریم شدت گرفت. اما اگه میومد دیگه نمیتونستم کاری کنم. اون از خداش بود من عیب و ایرادی داشته باشم. واسه همینم تمام توانم رو جمع کردم و با حالت التماس گفتم نکن عماد، تو رو خدا این کارو نکن. به جون آقا جونم قسم من کاری نکردم. به خدا دروغ نمیگم. عماد پوزخندی زد. حالا معلوم میشه. و بعد با صدای بلندتری مادرش رو صدا زد. طولی نکشید که عمه هول زده وارد اتاق شد. با دیدن حال روز ما و منی که حتی لباس درستی تنم نبود، سیلی محکمی به صورتش زد و با وحشت گفت خدا مرگم بده. این چه وضعیه؟ چرا سر ریخت این دختر اینجوریه؟ سری خودمو کشیدم گوشه اتاق و لباسمو تنم کردم. عماد با حرص بهم نزدیک شد و دوباره از موهام گرفت و بلندم کرد. حس می‌کردم تمام موهای سرم داره کنده میشه. سرم تیر می‌کشید و چشمام به شدت می‌سوخت. منو پرت کرد جلوی عمه. ببرش بیرون، این تحفه آفتاب مهتاب ندیده داداش تو. ببرش تا نزدم بلای بدتری سرش نیوردم. عمه بهت زده جلو اومد و رو به عماد کرد. چی میگی مادر؟ این چه بلایی سر این دختر آوردی؟ میدونی اگه آقاش بفهمه چی میشه؟ بعدم نزدیک من شد و کمک کرد بلند شم. و همزمان زیر گوشم زمزمه کرد. چی شده؟ خب به منم بگید. عماد با صدا خندید. عزیز زردونه‌ای داداشت، دختر آفتاب مهتاب ندیده‌اش. تو زرد از آب در اومده ننه. این بود اون لقمه‌ای که برام گرفته بودی؟ لقمت پس مونده یکی دیگه بوده که انداختنش به عماد خاک بر سر. راست میگه فریما. عماد چی میگه؟ هان، چرا لالمونی گرفتی دختر؟ میونه حقیقم نالیدم. من نمیدونم چی میگه عمه. به خدا قسم دست هیچ مرد غریبه‌ای به من نخورده. به خدا داره اشتباه میکنه. من کاری نکردم. اینا رو گفتم و نشستم روی زمین و گریم شدت گرفت. عماد با خشم به سمتم هجوم آورد. لگدی به پهلوم زد و صدای دادم و برد هوا. تو خودم جمع شدم و گفتم واسه چی میزنی؟ به خدا همه رو با آقا جونم میگم تا دمار از روزگارت در بیاره. عمه با اخم شد و زیر بازومو گرفت و من از اتاق کشون بیرون. 2 دختراش ازدواج کرده بودن و رفته بودن خونه یه وقت. شوهرش هم خیلی وقت بود که با زن دومش زندگی میکرد و زیاد سری به عمه نمیزد. توی اون خونه بزرگ من و عماد و عمه تنها بودیم و توی این مدت به خوبی فهمیده بودم این 2 نفر هیچ ترسی از خدا ندارن و توی این جور شرایطی هر بلایی بخوان میتونن سرم بیارن. عمه منو کشون برد توی اتاق خودش. درو بست و چفه درو انداخت و به سمتم اومد. از ترس خودم جمع شده بودم و حتی جرأت نفس کشیدنم نداشتم. عماد چی میگه فریما؟ منو جلوی پسرم شرمنده کردی؟ با کی بودی؟ با همون پسره که معلم بود؟ آره. کی باهاش بودی؟ بهت وعده وعید ازدواج داده؟ چند بار باهاش بودی؟ میدونی خانواده‌شم بفهمه سکته میکنه؟ شرم نکردی تو دختر؟ عمه گری سوال میکرد و اجازه نمیداد من حرفی بزنم و وقتی سکوت منو دید با حس چنگی به موهام زد و فریاد زد. واسه چی خفه خون گرفتی؟ هان، من کاری نکردم عمه. به جون آقا جونم کاری نکردم. اصلا منو برگردونید خونه آقا جونم. بهش میگم چی کارم کردید. عمه لگدی به کتفم زد و مجبورم کرد دراز بکشم. تا بخوام به خودم بیام سری نشست بین پاهام و گفت
حالا معلوم میشه راست میگی یا دروغ. خودم معاینت میکنم. اینو که گفت جیغی از ترس کشیدم و تمام قدرتمو جمع کردم و لگدی به پای عمه زدم و خودمو عقب کشیدم. نمیذارم بهم دست بزنید. عمه از در چهره در هم کشید و نالید. دختری وحشی، واسه چی میزنی؟ خطا کردی، زبونت هم درازه. بعد از جا بلند شد و چفت در رو باز کرد و عمادو صدا کرد. عماد، پاشو بیا اینجا ببینم. از ترس و وحشت اینکه عمه بخواد بهم دست بزنه داشتم از حال میرفتم. اما الان وقت ضعف نشون دادن نبود. سری ایستادم و تمام نیرو و توانم رو جمع کردم تا از خودم محافظت کنم. عماد که وارد اتاق شد، عمه خیلی عادی بهش گفت خودم معاینش میکنم ببینم دختره یا نه. دیگه در این حد سرم میشه. جیغی کشیدم و گفتم نمیذارم بهم دست بزنید. هر کاری میخواید بکنید، ولی نمیذارم دستتون بهم بخوره. اما اخماش در هم رفت. حتما یه ریگی به کفشت هست دیگه، وگرنه چرا باید اینقدر بترسی؟ نگاهی به اطرافم انداختم و دست بردم و یه شمدون نقره قدیمی رو از روی تاقچه برداشتم و با گریه گفتم نزدیک بشید، با همین میزنمتون. به خدا که میزنم. عماد قدمی به جلو برداشت و با قلدری گفت بزن دختره ای هرزه. میخوام ببینم چطور میزنی. اینو گفت و نزدیکتر شد. منم از ترس بود یا هر چیز دیگه ای تمام توانم رو جمع کردم و با شمدون زدم توی کتفش. عماد دادی از درد کشید و تو خودش جمع شد. عمه که خواست نزدیک بشه داد زدم میزنم عمه، میزنم تو سرش این بار. عمه بهت زده بازوی عمادو گرفت. دختره دیوونه شده، بیا بریم بیرون. زده به سرش دختره خراب هرزه. عمه ضربه‌ای به در کوبید. عمادو کشون برد بیرون. تا از در بیرون رفتن دویدم و چفت در رو انداختم و داد زدم برید بگید آقا جونم بیاد، وگرنه از اینجا پامو بیرون نمیذارم. عمه ضربه‌ای به در زد. باز کن درو فریما، باز کن، شرایطو از این بدتر نکن. نذار بین در و همسایه رسوا بشی. گریه میکردم. من هیچ کاری نکردم که بخوام بترسم. حالا هم برید بگید آقا جونم بیاد. عمه کمی مکث کرد و کمی صداش ملایم‌تر شد. فریما، تو دختر برادر منی. من که رسوایی و بی آبروی تو رو نمیخوام. درو باز کن، من یه نگاه بهت بندازم. باز نمیکنم عمه. فریما، برم قابله بیارم، درو باز میکنی؟ اون بیاد معاینت کنه، هر چی که اون گفت باشه. همونو قبول میکنی. کمی فکر کردم. در نهایت کارم به همچین جایی میرسید. واسه همین مجبور بودم قبول کنم تا قابله معاینم کنه. بعد از کمی مکث گفتم آره، بگید قابله بیاد، ولی فقط قابله. عمه باشه گفت و سکوت بدی همه جا رو گرفت. هنوز لباس سفیدم تنم بود، لباسی که ازش بیزار بودم. دلم میخواست با دستای خودم اون لباسو تیکه تیکه کنم. سانومو بغل کردم و گوشه اتاق نشستم. از سرما داشتم میلرزیدم. پتوی عمه رو روی خودم کشیدم و چشمامو بستم. اما طولی نکشید که ضربه‌ای به در خورد و باعث شد از جا بپرم. عمه با صدای آرومی پشت در بود. درو باز کن، قابله رو آوردم. با لرزه از جا بلند شدم. چفت درو باز کردم و کمی عقب رفتم. عمه با اخمایی در هم کنار زن قد کوتاهی ایستاده بود. زنو میشناختم. از اقوام دور پدرم بود و قابله ماهر ده. با دیدنش کمی خیالم راحت شد. میدونستم خطایی نکردم و منتظر بودم اون زن پاکیمو تایید کنه تا برگ برنده به دست من بیفته و عمادو از کاری که کرده پشیمونش کنه. صغرا خانم وارد اتاق شد. عمه میخواست وارد بشه که سر خودمو جلو کشیدم. فقط صغرا خانم عمه، وگرنه اجازه نمیدم. عمه با خشم نگاهی به من انداخت و از اتاق رفت بیرون. اما قبل از بیرون رفتنش نگاهی به صغرا خانم کرد. صغرا خانم، با دقت معاینه کن، حرف و حدیثی نمونه. صغرا خانم که چشم گفت، عمه درو بست و از اتاق رفت بیرون. با رفتنش دوباره گریم گرفت. من کاری نکردم صغرا خانم، به خدا قسم کاری نکردم. اخمی کرد و گفت بخواب، حالا معلوم میشه. با ترس و لرز دراز کشیدم. کاری نکرده بودم، اما ترس اینو داشتم که عیبی داشته باشم و رسوا بشم. مشغول انجام کارش شد. با گریه تو خودم جمع شده بودم و از ترس داشتم پس میافتادم. طولی نکشید که صغرا خانم با اخمایی در هم از جا بلند شد. ترسیده گفتم چی شد؟ پوزخندی زد. مگه به خودت شک داری دختر که اینقدر میترسی؟ جوابشو ندادم. فقط با گریه نگاش کردم. پشتشو بهم کرد و گفت با کی بودی؟ وحشت زده گفتم یعنی چی با کی بودید؟ چی میگید شما؟ صغرا خانم با صدای بلندی عمه رو صدا زد. بعدم تا زمانی که عمه وارد بشه چادرش رو روی سرش انداخت و مرتبش کرد. عروس دختر نبوده مائده. همونطور که قول دادم این ماجرا بین ما میمونه. دیگه خودت میدونی یا عروست. عمه مکسی کرد. مطمئنی صغرا؟ صغرا خانم سری تکون داد.
معلومه که مطمئنم. خیر سرم یه عمره که قابلم و کارم همینه. عروس دختر نیست. دختر نبودنشم مال امشب نبوده. یعنی از قبل. ای آقا جان، ببینید دم صبحی آدمو چطور گرفتار میکنید. من حرفمو زدم باید برم. دم صبحی منو زابرا کردید. اینو گفت و غرغر زنان از اتاق رفت بیرون. باورم نمیشد. چطور همچین چیزی ممکن بود؟ سهرا خانم که رفت، عمه نگاه بدی بهم انداخت. از خودت بدجور مطمئن بودی که فریما خانم. نالیدم. دروغ میگه. به خدا من کاری نکردم. جلو اومد و خیره شد تو چشمام. همه دروغ میگن الا توی چش سفید. عمه مائده چنگی به لباس سفید رنگم زد و منو از روی زمین بلند کرد. کم کم خودمم داشت باورم میشد که کاری کردم. وگرنه چطور ممکن بود سهرا خانم اینقدر با اطمینان همچین حرفی رو بزنه؟ از ترس و وحشت زبونم بند اومده بود. احساس میکردم توی برزخ افتادم. منو کشید بالا. خیره شد تو چشمای قرمز شده از گرگم و زمزمه کرد. قبل پسر من با کی بودی؟ هان هرزه. با گریه نالیدم. هیچ کس همه. هیچ کس. دروغه. خودتونم میدونید که دروغه. فشاری به بازوم آورد و با بیرحمی تمام ادامه داد. اینجوری نمیشه. راه بیفت. راه بیفت، باید تو رو تحویل آقا جونت بدم تا بفهمه چه دختری بزرگ کرده. سرمو به طرف این تکون دادم. نه، این کارو نکنید. من کاری نکردم عمه. به خدا با کسی نبودم. چطور بهتون ثابت کنم اینو؟ صدای فریاد عماد بلند شد. نه، اون پتیاره رو خفه میکنی یا بیام عین سگ بزنمش. دختری خراب بره خدا رو شو کنه، دختر داییمه. وگرنه همینجا با دستای خودم میکشتمش و چالش میکردم. عمه محکم چونمو گرفت. خفه خون بگیر. معلوم نیست با کدوم بی پدری بودی، حالا زبونت هم سر من درازه. یالا پاشو ببرم تحویل آقات بدم، بفهمه دخترش چه دست گلی به آب داده. حقیق میکردم و التماسش میکردم که این کارو نکنه. آقا جون اگه میفهمی سکته میکرد. اونم الان که قابل این حرفو زده بود. به پای عمه افتادم و نالیدم. التماستون میکنم آقا جونم نفهمه. تو رو خدا عمه. آقا جونم سکته میکنه. اما عمه با بیرحمی تمام تن بیجونمو به دنبال خودش کشون. از اتاق بیرون کشید و منو انداخت تو حیاط. و عمادو صدا زد. تمام بدنم درد میکرد. تو عمرم کسی از گل نازکتر بهم نگفته بود و حالا جای سالم تو بدنم نبود. عمه دوباره با صدای بلندتری عمادو صدا زد. بیا تکلیف این دختره رو معلوم کن. عماد با خشم از اتاق زد بیرون و با قدمای بلند به سمتم اومد و چند تا لگد نثارم کرد. تکلیفش معلومه ننه. جنس دست خورده است. ارزونی آقا جون خوش غیرتش. بذار آقا جونش بفهمه چه هرزه‌ای رو بزرگ کرده و اینقدر بهش مینازه. دستور پای عماد حلقه کردم و نالیدم. داری اشتباه میکنی عماد. به خدا من کاری نکردم. به جون آقا جونم نکردم. به کی قسم بخورم که باور کنی؟ پوزخندی زد و محکم کوبی تو صورتم. درد بدی تو صورتم پیچید و خون از دماغ و دهنم راه افتاد. عمه جلو اومد و عماد عقب کشید. ولش کن. دستتو به خون این سگ آلوده نکن. خودم میبرمش، تحویلش میدم. بذار هوا یکم روشن بشه، بعد میبرمش. اینو گفت و همراه عماد به سمت اتاق رفتن و منو تو سرما رها کردن. لباس درستی تنم نبود و از سرما داشتم میلرزیدم. خودمو کشیدم گوشه دیوار و تو خودم جمع شدم و فقط دعا میکردم تا روشن شدن هوا عمه دلش به رحم بیاد و منو رسوا نکنه. دیگه خودمم باورم شده بود که خطایی کردم. یادم بچه که بودم ننه همیشه میگفت وقتی میری مستراح زیاد بدن دست نزن. همیشه تاکید میکرد زیاد به خودم دست نزنم. اما من زیاد به حرفش گوش نمیکردم و حالا میترسیدم همون دست زدنای بچگیم کار دستم داده باشه. اونقدر ساده و نادون بودم که حتی نمیدونستم قابل چطور تشخیص داده دختر نیستم. و همش با خودم میگفتم یعنی چی که دختر نیستم؟ اصلا چه فرقی هست بین زن و دختر؟ واسه دخترای اون زمان زیاد از حد چشم و گوش بسته بودم. و همین چشم و گوش بسته بودن انگار به ضررم تموم شده بود. نمیدونم چند ساعتی اونجا نشستم. تو خواب و بیداری بودم که کسی به بازوم چنگ زد و بلندم کرد. از سرما بدنم بی‌حس شده بود انگار. هوا روشن شده بود و عمه با اخمایی در هم داشت منو به سمت در خونه میکشون تا منو به خونه آقا جونم ببره. نه به گریه‌هام توجهی کرد و نه به التماسام. اصلا انگار عمه خوشحال بود از اون اتفاق و می‌خواست زودتر این خبر رو به گوش آقا جونم برسونه. حتی از عمد اول صبح این کارو کرده بود تا کوچه‌ها شلوغ باشه. اون ساعت صبح همه بلند می‌شدن و میرفتن سر زمین و تقریبا میشه گفت شلوغ‌ترین ساعت روز بود. اون موقع صبح تو روستایی که همه همدیگر رو میشناختن منو کشون تا دم در خونه آقا جونم برد. گریه‌ام لحظه‌ای بند نمیومد. آبروم رفته بود. رسوا شده بودم.
هر کسی از کنارمون رد میشد با تعجب و حیرت نگامون میکرد و در گوشه هم پش پش میکردن. چند نفری که کمی آشناتر بودن حتی جلو هم اومدن. اما عمه با تلخی جوابشون رو داد و گفت عروسم رسوایی به بار آورده. بهتره شما دخالت نکنید. باورم نمیشد که عمه مائده به همین راحتی آبروی ما رو نشونه گرفته باشه. 2 کوچه با خونه آقا جونم فاصله داشتیم. از بس گریه کرده بودم صدام گرفته بود. دیگه امیدی به رحم و مروت عمه نداشتم و خودمم با قدمای سست دنبالش میرفتم. اما هنوز از پیچ کوچه رد نشده بودیم که صدای آشنایی به گوشم رسید. اونجا چه خبره؟ به سمت صدا برگشتم. همون آقا معلم ماجرا بود. حمیدرضا. ما رو که تو اون وضعیت دید با قدمای بلند جلو اومد و با حیرت گفت: با این دختر بیچاره چیکار کردید خانم؟ و دستشو به سمت من دراز کرد. عمه با خشم منو عقب کشید و گفت: از خودت بپرس مردک. اومدی تو ده ما به بچه‌ها درس بدی یا دخترامون رو بی‌سیرت کنی؟ شرم نمی‌کنی تو؟ برو خدا رو شکر کن پسرم نیست وگرنه زندت نمیذاشت. حمیدرضا با چشمای متعجب گفت: من؟ با منید؟ چی میگید خانم؟ زدید این دختر بدبختو آش و لاش کردید، حال دست پیش گرفتید. این وسط من چی کارم؟ عمه منو هل داد عقب و جلوی حمیدرضا ایستاد و با جدیت گفت: من جای تو بودم گورمو گم می‌کردم و از اینجا میرفتم. تشت رسوایی این دختر از بوم افتاده. بترس از اینکه این رسوایی دامن تو رو هم بگیره. بعدم به سمتم برگشت و با انزجار ادامه داد: فاسقه دلش نیومده تنهات بذاره. خوبه والا، خوب روی دارید. وقاحتم حدی داره. با گریه به حمیدرضا نگاه کردم و لب زدم: تو رو خدا از اینجا برید. همه چی رو خرابتر از اینی که هست نکنید. عمه محکم به جلو هلم داد: بایدم فراریش بدی. یالا را بیفت تا با آقات بگم با کی سر و سر داشتی. با گریه و قدمای لرزون به سمت خونه آقا جون رفتیم. برای لحظه‌ای وقتی می‌خواستم از پیش کوچه رد بشم، برگشتم و نگاهی به اون مرد انداختم. مات و مبهوت هنوز سر جاش ایستاده بود. مشخص بود گیج شده و نمیدونه بابت چه خطایی داره بازخواست میشه. بالاخره رسیدیم جلوی در. حاضر بودم جونمو بدم و عمه در نزنه. دلم می‌خواست بمیرم و شرمندگی رو توی صورت آقا جونم نبینم. اون لحظه از مرگم برام سخت‌تر بود. عمه ضربه‌ای به در زد و بی توجه به نگاه خیره و پچ پچ چند تا زنی که دورمون حلقه زده بودن فریاد کشید: عفت، درو باز کن. دختر تو آوردم. دختر خراب تو آوردم. صدای قدمایی از توی حیاط اومد و کسی با شتاب درو باز کرد. دستمو به دیوار کنار در گرفتم و نگاهمو روی زمین خاکی زیر پام دوختم. حتی روی اینو نداشتم که سرمو بالا بگیرم. عمه باسومو گرفت و کشون جلوی در. اونقدر ضعیف شده بودم که این عروسکی توی دستش این ور و اون ور میرفتم. لگدی به هم زد و منو هل داد تو خونه و با خشم گفت: دختر بی حیا و هرزتون ارزونی خودتون. پسر من نمیخوادش. محکم زمین خوردم. از درد چهره در هم کشیدم و دوباره اشک روی صورتم نشست. اشکی که دیگه انگار داشت خشک میشد. صدای وحشت زده این ننه به گوشم رسید: یا حضرت عباس، این فریماست. این دختر منه. خدا ازت نگذره مائده. چی به سر بچم آوردی؟ خدا نابودت کنه الهی. این دختر منه. این دختر دستگلیه که دیشب بهت تحویل دادم. اینو گفت و با عجله اومد سمتم. از حمایت ننه دلگرم شدم. نزدیکم شد و با صدای بلندی آقا جون رو صدا زد: آقا جعفر بیا که خاک بر سر شدیم. بیا دختر دستگلمونو ببین چی به روزش آوردن. اینو گفت و منو از روی زمین بلند کرد و محکم بغلم کرد و زد زیر گریه. عمه مائده جلو اومد و قیافه حق به جانبی به خودش گرفت: عفت، اول بفهم دخترت چی کار کرده، بعد صداتو بنداز رو سرت. ننه با خشم به سمتش برگشت: فکر کردی بچه من بی پدر و مادره که این بلا رو سرش آوردی؟ دختر من از برگ گل پاکتره. ببین چی کارش کردی. خدا ازت نگذره. اینو گفت و صورتمو بین دستاش گرفت. میدونستم کبودی صورتم زیاده و از بس گریه کرده بودم کل صورتم ورم کرده بود. آقا جون با شنیدن صدای عمه و ننه هراسون وارد حیاط شد. معلوم بود تازه از خواب بلند شده. با گریه نگاش کردم. آقا جون با دیدنم چشماش گرد شد. با حیرت نگام کرد و سمسمه کرد: این فریماست. ننه در حال گریه رو کرد به آقا جون: آره آقا، فریماست. دختر بیچارمون. ببین خواهرت چی به سرش آورده. ای خدا، دلم داره میترکه. این حال روز تازه عروس باید باشه. به آغوش ننه پناه بردم. دیگه جام امن بود. دیگه خیالم راحت بود که کسی جرئت نداره از گل نازکتر بهم بگه. آقا جون با قدمای سوس نزدیک شد. عمه مائده‌ام هنوز حق به جانب ایستاده بود و منتظر بود کسی ازش سوال کنه تا به قول خودش تشت رسوایی منو از بالای بوم بندازه زمین.
آقا جون نزدیکم شد. روی زانو نشست و دست بر زیر چونم. اشک تو چشماش حلقه زده بود و با بهت و ناباوری نگام میکرد. چه بلایی سرش آوردی مائده؟ من این دختر رو عین دسته گل تحویل دادم نامسلمون. و قبل اینکه عمه بخواد حرفی بزنه چنگی به مچ دست آقا جون زدم و نالیدم. همش دروغه آقا جون. به جون خودت که عزیزترینی برام، همش دروغه. اونقدر کتکم زدن که نفسم بالا نمیاد آقا جون. بعدم بدون خجالت کمی لباسمو بالا زدم تا آقا جون کبودی کمرمو ببینه. عمه مائده با 2 قدم بلند جلو اومد. مظلوم نمایی بست فریما. فکر کردی خانداداشم بفهمه چی کار کردی؟ باز طرف تو میگیره؟ بعدم رو کرد با آقا جون. خانداداش، دختر نبوده. میفهمی؟ رسوایی به بار آورده. هم امادینو گفته هم قابله ده. آقا جون با حیرت نگاهی به من انداخت. گریم شدت گرفت و نالیدم. دروغه. به جون شما دروغه. به سمت عمه برگشت. کی زده تو صورت این بچه؟ کی کمرشو کبود کرده؟ عمه کمی دست باچه شد. زبون درازی میکرد. امادم مرده. به غیرتش حرف از دهن عمه در نیومده بود که آقا جون سیلی محکمی به صورت عمه زد. و عمه که انتظار این سیلی محکمو نداشت، تعادلش به هم خورد و محکم خورد زمین. و آخ که دل من چقدر خنک شد و بین گریه هام لبخندی روی صورتم نشست. میدونستم آقا جونم ازم دفاع میکنه. میدونستم آقا جونم اجازه نمیده کسی دست روی من بلند کنه. نه فقط من. کسی حق نداشت روی هیچ کدوم از دختراش دست بلند کنه. رنا و ترنج بد اخلاقی شوهراشون رو تحمل میکردن، اما هیچ وقت کتک نخورده بودن. عمه مات و مبهوت گفت: خانداداش. آقا جون عصبانی تر از قبل انگشت اشارش رو به نشونه تهدید به سمت عمه گرفت. به چه حقی دست رو دختر من بلند کردی مائده؟ فکر کردی بچه من بیکس و کاره؟ فکر کردی من اون نماد بیغیرت رو زنده میذارم؟ دست رو دختر من بلند میکنه، از هستی ساقطش میکنم. عمه معترض گفت: داداش، حرف منو شنیدی؟ دخترت رسوایی به بار آورده. فاسقشم همون معلم جوونیه که به تازگی اومده توی ده. حتی تو راه جلوی ما رو هم گرفت. اما آقا جون انگار حرفای عمه رو نمیشنید. اماد کجاست مائده؟ اون بیغیرت سگ صفت کجاست؟ برو بگو بیاد با یکی هم اندازه خودش در بیفته. برو بگو اون پسر وحشی حیوان صفتت بیاد. وگرنه به خدا قسم، به روح آقا جون قسم، میرم از اون لونه سگیش پیداش میکنم و به حد مرگ میزنمش. میدونی که این کارو میکنم مائده. عمه خواست اعتراض کنه که آقا جون با قدمای بلند به سمتش نزدیک شد. یقه لباسش رو گرفت و با خشمی که هیچ وقت ازش ندیده بودم و با صدایی که به سختی تلاش میکرد از 4 دیواری خونه بیرون نره گفت: مائده، گورتو گم کن و فراموش کن برادری داری. فراموش کن فریما عروست بوده. حساب اون پسر تو هم جوری بذارم کف دستش که تا عمر داره اسم فریما رو که شنید از ترس لرز بیفته به جون بیارزشش. عمه خواست دوباره حرفی بزنه که آقا جون همونطور که یقه لباسش تو دستش بود هولش داد عقب. وقتی فریما میگه دروغه یعنی دروغه. استغفرالله، اگه خدا هم بیاد و بگه دختر من پاک نیست من باور نمیکنم. حالا هم گورتو گم کن تا به وقتش حساب این کتکای ناحق و از اون پسر عوضیت بگیرم. بهش بگو از امروز از سایه خودش هم باید بترسه. عمه عقب رفت. کمی که از آقا جونم فاصله گرفت و به در خونه نزدیک شد با صدای بلندی گفت: دختر نبوده خانداداش. اینو هم اماد گفته هم قابله. از حرف قابله که آقا جون با 2 قدم بلند خودشو به عمه رسون و دست دور گردنش انداخت و فشاری به گردنش آورد و با صدای آرومی گفت: دهنتو ببند مائده. نزار چشم ببندم رو رابطه خواهر برادری و جوری بی عزتت کنم که تا عمر داری رود نشه تو صورت این مردم نگاه کنی. آبروی فریما آبروی منه. میفهمی؟ میخوای منو بی آبرو کنی؟ یالا گورتو گم کن و دفعه بعد با شوهر و پسرت بیا تا تکلیف دخترم روشن بشه. تلافی این ناحقی که در حق دخترم کردیم باشه به وقتش. اما انگار از مواضعش نمیخواست کوتاه بیاد. کمی خودش رو عقب کشید و پوزخندی زد. کدوم شوهر خانداداش؟ کدوم شوهر؟ همونی که 24 ساعته ور دل زن دومشه؟ فریما دخترته، عزیز کردته. کسی حق نداره از گل نازکتر بهش بگه. ولی من چی؟ من خواهرت نبودم، عزیزت نبودم، همخونت نبودم. منو چرا انداختی تو جهنم؟ منو چرا سیاه بخت کردی خانداداش؟ بزرگ فامیل، تو که واسه زن و دخترات ارزش قائل بودی، تو که عین بقیه مردای ده نبودی، منو چرا بدبخت کردی پس؟ اینو گفت و توفی جلوی پای آقا جون انداخت و ادامه داد: برادر نبودی، اسمت برادر بود، اما برادری نکردی برامون. بعد فوت آقای خدا بیامرزم چشم هممون به تو و برادری کردنت بود، اما تو چشمت جز زنت کسی رو نمیدید. منو تو سیاه بخت کردی.
حالا بشین و سیاه روزی دختر عزیز دردونتو ببین که به خدا قسم، به روح آقا جون قسم تا انگشت نمای خاص و آمش نکنم دست بر نمیدارم ازش. با تعجب به ننه نگاه کردم. هیچ از حرفای عمه سر در نمی آوردم. عمه با قدمای بلند از خونه بیرون زد و در و جوری به هم کوبید که صداش آقا جون از جا پروند. با رفتنش ننه شروع کرد به گریه کردن. ببین چی به سرمون اومد. ای خدا، ببین چطور بی آبرو شدیم. خدا رو شکر که بیبی جون خونه نیست، وگرنه زن بیچاره سکته میکرد. آقا جون هنوز مات و مبهوت همونجا جلوی در ایستاده بود. ننه با کمک یکی از برادرام که حسابی از دیدن من جا خورده بود کمکم کرد راهی اتاق بشم. تمام تنم کوفته بود. از طرفی درد کتکایی که خورده بودم امونمو بریده بود و از طرفی به خاطر چند ساعتی که توی سرما مونده بودم کل استخونای بدنم درد میکرد. ننه جوشونده‌ای حاضر کرد و بالای سرم نشست. نگاهی به صورتم انداخت و دوباره گریه‌اش شدت گرفت. خدا ازشون نگذره. ببین چی به سر صورت دخترم آوردن. به سختی لب باز کردم. عمه چی میگفت ننه؟ منظورش از اون حرفا چی بود؟ ننه آهی کشید. تو به این کار نداشته باش دختر. اینو بخور یکم بخواب ببینم چه خاکی باید به سرمون بریزیم. خدا ازت نگذره مائده درو که به خاطر یکینه 30 ساله ببین چه به سر دختر بیگناه من آوردی. ای خدا، دیدی چطور بی آبرو شدیم تو در و همسایه. ننه همینجور زیر لب با خودش حرف میزد و آروم آروم اشک میریخت. به زور جوشونده رو به خورد من داد و تو چراغ نفتی کمی نفت ریخت تا گرمای اتاق بیشتر بشه و ازم خواست بخوابم. اونقدر خسته بودم و شب سختی رو گذرونده بودم که هنوز ننه بالای سرم بود که چشمام روی هم افتاد و به خواب عمیقی فرو رفتم. چشم که باز کردم صدای گریه ضعیفی به گوشم رسید. کمی تو جام جابجا شدم که چشمم به رنا و تورنج افتاد. با دیدنشون ناخودآگاه لبخندی روی لبم نشست. به خونه امنی برگشته بودم که دیگه حاضر نبودم با هیچ چیزی توی دنیا عوضش کنم. تورنج که دید بیدار شدم گریه‌اش شدت گرفت و 4 دست و پا به هم نزدیک شد و محکم بغلم کرد. دستشون بشکنه آبجی، ببین چی کارت کردن. لبخند تلخی زدم. خوبم آبجی. کی شما رو خبر کرد؟ رنا هم نزدیک شد و دستی به موهای آشفتم کشید و با غصه گفت ننه خبرمون کرد آبجی. اول صبحی من داشتم حاضر می شدم بیام کمک ننه واسه صبونه‌ای که قرار بود برای تو عماد بفرسته که ای الهی کوفت زهر مار بخوره مردک بی غیرت. هنوز از در خونه بیرون نزده بودم که داداش محمد هراسون اومد و خبرم کرد چی شده. اول خواستم تنها بیام، اما محمد گفت آقا جون گفته شوهرم هم بیاد. دیگه به پرویز گفتم و هر ستایی با هم اومدیم. تورنج و ماهبانو هم با شوهراشون اومدن. تورنج حرف رنا رو قطع کرد و با تشر گفت خیلی خوب، حالا نمیخواد آمار همه چیزو بهش بدی. به سختی نشستم و با کنجکاوی پرسیدم آقا جون واسه چی دامادا رو خبر کرده؟ رنا خواست جواب بده که تورنج چشخوره‌ای بهش رفت و لقمه‌ای از نون و عسل حاضر کرد و دستم داد. تو به این چیزا فکر نکن آبجی، رنگ به صورت نداری. الهی همین بلا سر دخترای اون زنی که بیاد که صورت دست گل تو اینجوری کرده. همون حقش بود که شوهرش سرش زن بگیره به خدا. میبینی چه کافری بوده و خبر نداشتیم. آخه یکی نیست بگه نامسلمون. چطور تونستی یه اینقدر رو باشی و خودتو خوب جلوه بدی؟ چطور تونستی با بچه برادر خودت اینجوری تا کنی؟ لقمه رو از دست تورنج گرفتم و با اصرار گفتم تو رو خدا درست حرف بزنید. آقا جون واسه چی دامادا رو خبر کرده؟ تورنج نگاهش رو ازم گرفت، اما رنا با ذوق گفت رفتن حق اون بی‌صفتو گذاشتن کف دستشون درد نکنه. دلم خنک شد. گیج و منگ بودم و تعجب کرده بودم. زیر لب سمسمه کردم حق عمادو. تورنج با عصبانیت گفت رنا صبون به دهن بگیر. هرچی نباشه اون مرد خوب یا بد شوهر فریماست. این ماجراها تموم بشه بالاخره فریما باید برگرده سر زندگیش. رنا رو ترش کرد. بره به درک مردک دهن بین. یه نگاه به فریما بنداز ببین چه بلایی سرش آورده. متعجب تر از قبل نالیدم. یعنی چی؟ یعنی چی که باید برگردم سر زندگیم؟ من بمیرمم بر نمیگردم. رنا این بار لقمه از اون نوکره به دستم داد و با مهربونی گفت قربونت برم. تو به این چیزاش فکر نکن. فعلا فقط به فکر خودت باش. آقا جونم با پرویز و آقا حسین علی و آقا سیروس و داداش محمد رفتن در خونه عمه. حسابی هم از خجالت اون عماد ننه مرده در اومدن. اینجوری که داداش محمد میگفت دستش شکسته، سرش هم شکسته. جوری زدنش که دیگه هوس نکنه دست رو دختر آقا جون بلند کنه. حسابی هم به غلط کردن افتاده. هم خودش هم ننه مارموزش. ناخواسته لبخندی رو لبم نشست. از تصور کتک خوردن عماد قند تو دلم آب میشد. تورنج که لبخند روی لبم دید،
سیلی زد به صورتش. خدا مرگم بده. میخندی فریما؟ این خنده داره؟ زدن شوهرتو آش و لاش کردن. هرچی ننه گفت ول کنید کسی حریف آقا جون نشد. به خدا دود این آتیش به چشم تو میره اول از همه. تهش که تو باید با این مرد زندگی کنی. فکر نمی‌کنی با این کینه‌ای که این قوم دارن چطور میتونی تو زندگی با این مرد بمونی؟ اونم با کاری که امروز آقا جون رو دامادا کردن. اخ می‌کردم و دستامو جلوی سینه‌ام به هم گره کردم. اصلاً باهاش زندگی نمی‌کنم. حاضرم بمیرم ولی دیگه اون مردکو نبینم. آقا جونم که پشتمه. واسه چی باید این خاری و ذلت رو تحمل کنم؟ تورش سری به نشونه افسوس تکون داد. بچه‌ای فریما، بچه‌ای. فکر کردی آقا جون نمیتونست بره سید بیاره و همین امروز خطبه طلاقو جاری کنه؟ میدونی واسه چی این کارو نکرده؟ رنا با اعتراض گفت خودت میگی حال فریما خوب نیست و هر حرفی رو جلوش نزنیم. بعد هر چی دلت میخواد میگی. خواستم حرفی بزنم که در اتاق باز شد و بیبی جون وارد اتاق شد. با دیدن ترنج و رنا رو ترش کرد. اینجا نشستید ور دل این بچه به گریه بساری. بچه‌هاتونم دارن خونه رو میذارن رو سرشون. یالا پاشید برید پی زندگیتون، بذارید فریما هم تنها باشه. تورن چشم میگفت. رنا هم با بیمیلی از جا بلند شد و هر دو از اتاق بیرون رفتن. با رفتنشون بیبی جون نزدیکم نشست. خدا ازشون نگذره. بین دوست و دشمن بی آبرو شدیم. بغض کردم و سرمو پایین انداختم. هر چقدرم از کتک خوردن عمه و عماد خوشحال میشدم، بازم نمیتونستم بی آبرویی که عمه را انداخته بود و فراموش کنم. بیبی جون نفس عمیقی کشید. فریما بیبی، یه سوال ازت میپرسم، راست و حسینی جواب منو بده. باشه؟ سرمو تکون دادم و منتظر نگاش کردم. کمی دست کرد. چند باری دهنشو باز و بسته کرد و در نهایت با آرومی لب زد. عمت هر چی گفته دروغ بوده. مگه نه؟ منظورتون چیه بیبی جون؟ بیبی جون زیر لب استغفراللهی گفت و با تردید پرسید. میگم بیبی، یعنی یه وقت خدای نکرده زبونم لال شیطون نرفته باشه تو جلدت، یا خدای نکرده کسی گولت نزده باشه. با تعجب گفتم بیبی جون شما منو اینجوری شناختی؟ من اینجور آدمیم؟ رو ترش کرد. خوبه حالا دور بر ندار، بالاخره آدمی زاده، ممکنه خطا کنه. تو هم که جوونی و کم سن و سال. منم پرسیدم تا خیالم راحت بشه. فقط ببین فریما، خوب به حرفای من گوش بده. وسط حرفمم نپر. بذار حرفمو بزنم، بعد هر چی دوست داشتی بگو. لب گزیدم و با دلخوری نگاش کردم. سلام به همه مهربونه خودم. امروز 20 تیر ماه، روزیه که یه آدم خاص به دنیا اومد. کسی که شاید هیچ وقت من از نزدیک ندیدمش، ولی از ته دلم میتونم بگم که برام خیلی خیلی عزیز و ارزشمنده. یه دوست خوب و مهربون، یه خواهر فوق‌العاده که با حضورش جهان قشنگتر شده. به اسم سیمین جون. سیمین جونم، عزیز دلم. شاید من هنوز سعادت اینو نداشتم که بتونم از نزدیک تو رو ببینم. اما من و تو با دلامون از راه دور با هم آشنا شدیم. دوستی ما یه پیوند قوی بین قلبامونه. مهربونم، تو واسه من فقط دوست مجازی نیستی، بلکه یه دوست حقیقی هستی که روحش اونقدر بزرگ و قلبش اونقدر پر از عشق و مهربونیه که من احساس میکنم سال هاست که از نزدیک میشناسمت. عزیز دلم، مهربونیات، درک بالات و اون همه آرامشی که از پیامای سرشار از عشقت میگیرم خیلی برام ارزشمنده. اصلا با تو حرف زدن همیشه یه حس خوبی واسم داره. یه جور امنیت عجیب که با هیچ سلام به همه مهربونه خودم. امروز 20 تیر ماه، روزیه که یه آدم خاص به دنیا اومد. کسی که شاید هیچ وقت من از نزدیک ندیدمش، ولی از ته دلم میتونم بگم که برام خیلی خیلی عزیز و ارزشمنده. یه دوست خوب و مهربون، یه خواهر فوق‌العاده که با حضورش جهان قشنگتر شده. به اسم سیمین جون. سیمین جونم، عزیز دلم. شاید من هنوز سعادت اینو نداشتم که بتونم از نزدیک تو رو ببینم. اما من و تو با دلامون از راه دور با هم آشنا شدیم. دوستی ما یه پیوند قوی بین قلبامونه. مهربونم، تو واسه من فقط دوست مجازی نیستی، بلکه یه دوست حقیقی هستی که روحش اونقدر بزرگ و قلبش اونقدر پر از عشق و مهربونیه که من احساس میکنم سال هاست که از نزدیک میشناسمت. عزیز دلم، مهربونیات، درک بالات و اون همه آرامشی که از پیامای سرشار از عشقت میگیرم خیلی برام ارزشمنده. اصلا با تو حرف زدن همیشه یه حس خوبی واسم داره. یه جور امنیت عجیب که با هیچ واژه‌ای نمیتونم توصیفش کنم.
از صمیم قلبم دوست دارم و از خداوند میخوام امسالت پر از اتفاقای قشنگ، لبخندای واقعی، عشق، آرامش، ثروت و همینطور رسیدن به دونه دونه آرزوهات باشه. چقدر دلم میخواست امروز کنارم بودی تا با کیک و شمع و کادو میومدم به دیدن تو، تولد تو از نزدیک به تبریک میگفتم و امید دارم یه روز این اتفاق محقق بشه. اما تا اون موقع از همینجا کنارتم و میگم سیمین جونم، عزیز خوش قلبم، تولدت با کلی عشق هزاران هزار بار مبارک. تو لایق بهترین های خوب من. روی ماه تو میبوسم و خیلی دوستت دارم و تو رو به دستای مهربون پروردگار میسپارم. واژه‌ای نمیتونم توصیفش کنم. از صمیم قلبم دوستت دارم و از خداوند میخوام امسالت پر از اتفاقای قشنگ، لبخندای واقعی، عشق، آرامش، ثروت و همینطور رسیدن به دونه دونه آرزوهات باشه. چقدر دلم میخواست امروز کنارم بودی تا با کیک و شمع و کادو میومدم به دیدن تو، تولد تو از نزدیک به تبریک میگفتم و امید دارم یه روز این اتفاق محقق بشه. اما تا اون موقع از همینجا کنارتم و میگم عزیز خوش قلبم، تولدت با کلی عشق هزاران هزار بار مبارک. تو لایق بهترین های خوب من. روی ماه تو میبوسم و خیلی دوستت دارم و تو رو به دستای مهربون پروردگار میسپارم.